فکر کن فقط چند ساعت از عروسیت گذشته. لباس عروست هنوز توی تنته، ولی الان 3 مرد با اون چیزای وحشتناکی که تو دستشون دارن جلوی چشمت ایستادن و شوهرت داره جلوی خودت کتک میخوره. فکر میکنی این بدترین قسمت داستانه؟ نه، بدترین قسمت داستان چند روز بعد اتفاق میفته. وقتی همون آدمی که زندگیتو نابود کرده دوباره پیداتون میکنه و درست همون موقع یه راز از گذشته شوهرت فاش میشه که باعث میشه آرزو کنی کاش هیچ وقت باهاش ازدواج نکرده بودی. این داستان واقعی شب عروسی منه. شبی که قرار بود شروع خوشبختیمون باشه، اما تبدیل شد به کابوسی که تا آخر عمر فراموشش نمی‌کنم. اون موقع هنوز نمیدونستم که چند ساعت بعد برای نجات جون خودمون آرزو میکنم که کاش هیچ وقت پامون به اون خونه مرموز باز نمیشد. سلام به روی ماه همه شما مهربونای خودم. شمایی که با حضور قشنگتون چراغ این محفل رو روشن نگه داشتید. سحر هستم، راوی سرگذشتای شما در کانال جادوی داستان با سحر. و امشب اومدم تا با یک سرگذشت تک قسمتی مهمون خونه های گرم و دلای مهربونتون باشم. همه چی از دم تالار شروع شد. داشتیم با مهمونا خداحافظی می‌کردیم و قرار بود بعدش طبق رسم عروسکشون راه بیفته و همه با بوق و شادی ما رو برسونن خونه. اما من و مهران یه نقشه دیگه داشتیم. از چند هفته قبل بی خبر از همه یه سویت کوچیک لب دریا برای 3 شب گرفته بودیم. چمدونامونم از قبل تو صندوق عقب ماشین آماده بود. قرارمون این بود که یه جایی از مسیر یواشکی از بقیه جدا بشیم و مستقیم بزنیم به جاده شمال. فقط خودمون دوتا از این نقشه خبر داشتیم و همین هیجانش رو چند برابر کرده بود. اون موقع هنوز نمیدونستم که بعضی غافلگیری یا بهتره هیچ وقت اتفاق نیفته. کم کم تالار خلوت شد و فقط فامیلای نزدیک مونده بودن. مامان من و مامان مهرانم غرق صحبت درباره برنامه عروسکشون و فردای عروسی بودن. اما من و مهران فقط نگاه‌های معنیدار به هم می‌کردیم و یواشکی لبخند می‌زدیم. صدای بوق ماشینا و هیاهوی بیرون تالار بلند شده بود. من و مهران میون جمعیت وایساده بودیم و همه کل می‌کشیدن و دست می‌زدن و شادی می‌کردن که مهران آروم در گوشم گفت: آماده عروس خانومم. لبخند زدم. از همیشه آماده تر. فقط چقدر دلم می‌خواست قیافه همه رو وقتی بفهمم پیچوندیمشون ببینم. همونطور که سوار ماشین می‌شدیم خندید و گفت: بعدن از مامانا می‌پرسیم. فعلا وقت فراره. چند دقیقه بعد همه سوار ماشین شدن و کاروان ماشین‌ها راه افتاد توی خیابون. همه بوق می‌زدن و دست تکون می‌دادن و می‌رقصیدن. وقتی به چهارراه نزدیک خونه رسیدیم مهران یه دفعه پیچید توی خیابون فرعی. چند تا ماشین هنوز دنبالمون بودن، ولی اونقدر تو کوچه پس کوچه ها پیچید که بالاخره گممون کردن. وقتی مطمئن شد دیگه کسی پشت سرمون نیست، هر دومون زدیم زیر خنده. از شدت ذوق صورتم داغ شده بود و گفتم: بابا شوماخر، اگه زودتر میفهمیدم اینقدر دست فرمونت خوبه زودتر جواب مثبت میدادم. با خنده گفت: واسه دزدیدن تو مجبور بودم رانندگی یاد بگیرم. خندیدم و گوشیامونو خاموش کردیم که مجبور نباشیم جواب کسی رو بدیم. و دقیقاً از همون لحظه سفر واقعی ما شروع شد. سفری که نمیدونستیم قراره توش چه چیزایی اتفاق بیفته. که اگه میدونستیم تا خود شمال فقط آهنگ گوش دادیم. خندیدیم و از آینده حرف زدیم که فکر میکردیم قراره بهترین روزهای زندگیمون باشه. کم کم بوی چمن خیس و جنگل و دریا توی هوا پیچیده شده بود. شیشه ماشین رو پایین دادم و یه نفس عمیق کشیدم. و همین بود واسه من یعنی آرامش. مهران با لبخند نگام کرد. لاله جان، سرما میخوری عزیزم. راستی گوشی رو روشن کن، لوکیشن بزن. نمیدونم چرا حس میکنم یه جا رو اشتباه اومدم. گوشیشو روشن کردم. تا بالا اومد کلی تماس از دست رفته و پیام ریخت روی صفحه. بی خیال همشون شدم و نقشه رو باز کردم. حق با مهران بود. باید از خروجی قبلی میپیچیدیم. واسه همین خندیدم و گفتم: شوماخر، تا ازت تعریف کردم گم شدی؟ با خنده جواب داد: بس که با این خوشگلیات حواسمو پرت میکنی شیطون. وگرنه من این راهو 1000 بار اومدم و عین کف دستم بلدم. ابروهام پرید بالا و گفتم: جدی؟ اون وقت با کی این همه اومدی؟ یهو لبخند روی لبش محو شد و لحظه ای سکوت کرد، اما سری خودش رو جمع کرد و گفت: خب با رفیقام دیگه. با کی اومدم؟ شونه بالا انداختم و گفتم: هیچی بابا،
همینجوری پرسیدم. اون موقع اصلا به اون جمله و چیزایی که ممکن بود پشتش پنهون شده باشه فکر نکردم. اما بعدها بارها و بارها اون جمله توی ذهنم تکرار شد. بالاخره حدود نیم ساعت دیرتر از اونچه که قرار بود رسیدیم. سویتمون دقیقاً همون چیزی بود که دنبالش بودیم. یه جای فوق‌العاده زیبا و دنج چسبیده به دریا. سوق زده گفتم: وای مهران، چه جای قشنگیه. خندید. از همون خنده هایی که دل و دینمو می‌برد و گفتم که خوشت میاد دختر. اینو گفت و رفت سمت در و زنگ زد. اما جوابی نیومد. دوباره زنگ زد. اما بازم سکوت بود و صدای امواج دریا. این بار اما خم شد و از روی ساحل یه تیکه سنگ پیدا کرد و شروع کرد به زدن به شیشه و در و بلند صدا زد: حاج حسن، حاج حسن. اما هیچ کس جوابی نداد. اخماش حسابی رفته بود تو هم. یعنی چی؟ فقط نیم ساعت دیر کردیم. تازه بهش گفتم که نمیتونم وقت دقیق بهت بدم. واسه نیم ساعت آخه. در ماشینو باز کردم و گفتم: زنگ بزن بهش عزیزم. چند باری تماس گرفت اما بازم کسی جواب نداد که همون موقع از سر و صدای ما پنجره خونه روبرویی باز شد و مردی سرشو بیرون آورد و گفت: کاری داشتین آقا؟ مهران رفت جلو و توضیح داد که سویتو برای امشب اجاره کرده. چهره مرد ناگهان عوض شد. چند لحظه ای سکوت کرد و بعد گفت: مگه خبر نداری؟ مهران سری تکون داد. ای بابا، حاج حسن امروز غروب فوت کرد. همون لحظه انگار یه سطل آب یخ رو سرم خالی کردن که مرد ادامه داد: پسراش اومدن بردنش. امشب کسی اینجا نیست. اگه خواستین یه امشب و مهمون ما باشین. من و مهران اما فقط به هم نگاه می‌کردیم و دیگه نمیشنیدیم مرد چی میگه. یه حس عجیبی ته دلم افتاده بود. حسی که هرچی سعی کردم نادیدش بگیرم دست از سرم بر نمی‌داشت. کاش همونجا همون لحظه سفرمون رو تموم می‌کردیم و برمیگشتیم. چند دقیقه‌ای توی ماشین بی حرف نشستیم. هر دومون شوکه بودیم که مهران بالاخره سکوت رو شکست و با یه لبخند زورکی گفت: اشکال نداره عزیزم. هتلی، مهمون خونه، این چیزی پیدا می‌کنیم. قسمتش این بوده دیگه. ما هم امشب یکم ماجراجویی می‌کنیم. چه اشکال داره؟ با این حرفا می‌خواست آرومم کنه ولی نمی‌شد. یه حس سنگین افتاده بود روی قلبم. گوشیمو روشن کردم تا به خانواده‌ها خبر بدم که ما اومدیم شمال و سالمی. همه اول حسابی دعوامون کردن که چرا یواشکی رفتیم، ولی آخرش با کلی قربون صدقه و قول و قرار آروم شدن. اون موقع فکر می‌کردم بزرگترین درد سرمون همین غر زدنای خانواده هاست. ای کاش همونجا میفهمیدم که هنوز هیچ اتفاقی نیفتاده و این روزای خوشمونه. حدوداً نیم ساعتی توی جاده چرخیدیم تا به یه مسافرخونه رسیدیم. ظاهرش اصلا تعریفی نداشت. مهران ماشین رو نگه داشت و گفت: تو بشین همینجا عزیزم، من برم ببینم اتاق دارن یا نه. سر تکون دادم. 10 دقیقه بعد برگشت و از همون اخماش فهمیدم خبری نیست. گفتم: اتاق نداشت عزیزم. بدون اینکه نگام کنه ماشین رو روشن کرد و گفت: داشت، ولی جای مناسبی نیست. یه هتل کوچیک همین دور و برا میشناسم، بذار برم اونجا ببینم اونجا داره یا نه. هرچند بعید میدونم. با این تعطیلاتی که پیش رو داشتیم و آخر هفته همه ریختن شمال. امکان نداره به این راحتی جا گیرمون بیاد. و اینطور شد که قصد کردیم بریم تا هتل بعدی. چند دقیقه اما نگذشته بود که کنار جاده یه مرد رو دیدیم که یه تیکه کارتون دستش گرفته بود بالا و روی کارتون نوشته بود سویت ویلا. مهران با خوشحالی گفت: ای بابا، اوس کریم خوب هوامونو داشته ها. ببین چی سر راهمون قرار داده. خوشحال از حرف مهران لبخند رو لبم نشست. مهران سری پار کرد و پیاده شد و رفت سمتش. چند دقیقه‌ای با هم حرف زدن و بعد مهران برگشت و گفت: عروس خوشگلم، بالاخره یه جا پیدا شد. گفتم بیا سوار شه برسونتمون تا در ویلا. کمی بعد مرد سوار صندلی عقب شد تا راهو نشونمون بده و همین که نشست با لبخند گفت: مبارک باشه آبجی، ایشالا خوشبخت بشین. تشکر کردم و دوباره نگاهم رفت سمت جاده. خستگی دیگه داشت از پا درم می آورد. اما هرچی جلوتر می رفتیم یه سوال بیشتر تو ذهنم می چرخید. این راه چرا تمومی نداره؟ کوچه پشت کوچه، پیچ پشت پیچ. مهرانم بالاخره طاقت نیاورد و گفت: داداش، فکر کنم کم کم داریم از شمال خارج میشیم. نرسیدیم هنوز؟ مرد خندید و گفت: رسیدیم داداش، همون در کرم است. ماشین جلوی یه خونه قدیمی ایستاد. اولین چیزی که دیدم دیوارای کهنه و در زنگ زدش بود. حسابی تو ذوقم خورده بود. اما با خودم گفتم فقط امشب لاله. فقط چند ساعت. مهم اینه که یه جا برای خواب داشته باشیم. و پیاده شدم. پاهام از شدت خستگی اون همه رقص توی سالن دیگه جون نداشت. دنبال مهران رفتم داخل حیاط. حیاط کوچیک و ساکت بود و
نمیشد ماشین رو ببری داخلش. و به طرز عجیبی شاخ و برگای خشک درخت افتاده بود کف زمین و محیط وهم‌انگیزی درست کرده بود. سرویس بهداشتی هم گوشه ی حیاط بود. همین که مرد در خونه رو باز کرد، صدای بلند لولای زنگ زدش تو سکوت شب پیچید و یه لحظه مو به تن من سیخ کرد. داخل خونه از بیرونم قدیمی تر بود. رنگ دیوارا پریده بود و وسایل کهنه بودن. بوی نم می اومد. به عمرم همچین جایی رو ندیده بودم. با خانواده‌ام خیلی شمال می رفتیم. ویلاهای متفاوتی هم رفته بودیم. بعضیاش قدیمی بودن. اما دیگه نه این حد. مرد اما بی تفاوت به حال روز ما با ذوق از خوبیای خونه تعریف می کرد و اینکه تو این آخر هفته حسابی شانس آوردیم که تونستیم این خونه رو گیر بیاریم. اما من فقط مات و مبهوت دور و بر رو نگاه می کردم. و هرچی بیشتر نگاه می کردم حس بدتری می گرفتم. مهران که انگار متوجه حالم شده بود اومد کنارم ایستاد و گفت عزیزم میدونم زیاد جالب نیست ولی فقط امشبه. فردا صبح اولین کارمون اینه که یه ویلای درست حسابی پیدا کنیم. آروم گفتم اما مهران من حاضرم تو ماشین بخوابم ولی اینجا نه. زیر چشمی نگام کرد و گفت چرا عزیزم؟ دیگه اینقدر هم که میگی بد نیست. گفتم نمیدونم. حس خیلی بدی دارم. یه لحظه سکوت کرد و بعد با خستگی گفت نمیشه لاله جان. یه نگاه به لباس و سر و وضعمون بنداز. بعدشم من اونقدر خستم و خوابالودم که دیگه جون رانندگی و پیدا کردن هتل رو ندارم. فقط همین امشبه. اصلا مگه تا صبح چند ساعت دیگه مونده. میدونستم خسته است. اما دلم اصلا راضی نمیشد. انگار یکی تو دلم نشسته بود و رخت چنگ میزد. همون موقع اما چشمم به مردی افتاد که این خونه رو بهمون اجاره داده بود. بی صدا ایستاده بود و با یه نگاه مرموز نگامون میکرد. یه جوری نگامون میکرد که ناخودآگاه حالم بدتر شد. مهران اما رفت سمتش. مورد بهتری واقعا ندارید؟ مرد پوزخندی زد. این وقت شب اونم توی این شلوغی همینم گیرت نمیاد آقا. اگرم نمیخوای وقت منو نگیر آقا. ما رو به خیر و شما رو به سلامت. مهران دست باچه شد و گفت نه آقا و پولو باهاش حساب کرد. مرد کلیدو داد دستش و راه افتاد بره. هرچی هم مهران گفت حداقل برسونم لب جاده قبول نکرد و تو تاریکی شب گم شد و مهرانم رفت چمدون‌ها رو از صندوق عقب ماشین آورد. به محض آوردن چمدونا نشستم کنار یکیشونو بازش کردم و یه دست لباس راحتی واسه خودم در آوردم و یه دستم دادم به مهران. اما یه دفعه چیزی یادم افتاد. مهران جانم میگم برات عجیب نیست نه کارت ملی ازمون خواست نه شناسنامه نه هیچی. با این حرفم مهران زد زیر خنده. عزیز دلم تو با این لباس عروس من با این کت و شلوار دامادی و اون ماشین گل زده فکر کنم از هر مدرکی این سر و ریخت ما معتبرتر بوده. نبوده؟ با این حرفش خندیدم ولی ته دلم هنوز اون حس لعنتی از بین نرفته بود. اون موقع هنوز نمیدونستم چرا. لباس عروسمو عوض کردم و آرایشمو پاک کردم و موهامو باز و تازه حس کردم میتونم نفس بکشم. اما هر بار چشمم به دیوارای نم کشیده یا شاخه های خشک حیاط میافتاد دوباره همون حس سنگین برمیگشت. مهران بین راه یه مقدار غذا و خوراکی گرفته بود. سفره کوچیکی پهن کردیم و تازه خواستیم شام بخوریم که یه صدای خفیف از حیاط اومد. قاشق توی دستم خوش شد و آروم گفتم مهران صدای در رو شنیدی؟ همینطور که لقمه توی دهنش بود بی خیال جواب داد باد بود عزیزم ولش کن بخور. با تردید از پنجره نگاهی به حیاط انداختم و مطمئن شدم که هیچی نیست و با خودم گفتم راست میگه. زیادی حساس شدم. بالاخره از صبح اون همه درگیر مراسم عروسی و آرایشگاه و تالار و عکاسی و غیره بودیم. بعدش هم اون همه رانندگی حسابی از پدرمون آورده بود. بعد از شام سفره رو جمع کردم. لباس عروسمو مرتب کردم و چمدونا رو گذاشتم یه گوشه و بلند شدم برم دستشویی. اما دیدم مهران همونجا روی کاناپه دراز کشیده و از شدت خستگی تقریبا همون لحظه خوابش برده. چند باری صداش زدم اما هیچ واکنشی نشون نداد. خوابش همیشه سنگین بود. مخصوصا اون شب زیر لب بسم اللهی گفتم و در رو باز کردم و دمپایی کهنه‌ای که معلوم بود روزهای زیادی آفتاب خورده و حسابی پوسیده شده بود و پام کردم و رفتم سمت حیاط. همه حواسم اما به اطراف بود. انگار منتظر بودم یه چیزی از تو دل تاریکی بپره بیرون. دستشویی کنج حیاط بود. یه در زنگ زده و قدیمی داشت که با بدبختی باز و بسته میشد. همین که رفتم داخل از بوی بدش حالم بد شد. فقط میخواستم هر چه زودتر کارم تموم شه و برگردم. اما هنوز چند لحظه بیشتر نگذشته بود که یه صدایی از حیاط شنیدم. صدایی مثل پریدن یه نفر. همون لحظه در جا خشکم زد. جرئت نمی‌کردم از در برم بیرون. از شکاف زنگ زده کنار در
آروم بیرون رو نگاه کردم و چیزی دیدم که هنوز وقتی یادش میافتم تن و بدنم میلرزه. سایه یه مرد داشت خیلی آروم و بی صدا وارد خونه میشد. واسه چند ثانیه مغزم از کار افتاد. نمیتونستم حرکت کنم، نه حتی نفس بکشم. بعد یهو انگار یه چیزی از ذهنم رد شد. مهران خوابیده بود. اگه اون مرد دزد بود چی؟ اگه وسیله خطرناکی تو دستش بود چی؟ همین افکار و این که ممکنه اتفاقی واسه مهران بیفته نذاشت طاقت بیارم و با تمام وجود شروع کردم به جیغ کشیدن. مهران، دزد! همین که صدام بلند شد اما مرد ایستاد. سرش رو چرخون سمت من و بعد با قدم‌های تند اومد طرف دستشویی. قلبم داشت از سینه بیرون میزد. خودم رو به در چسبوندم. اونم از بیرون محکم دستگیره رو میکشید. منم از داخل با تمام زورم نگهش داشته بودم و فقط جیغ میزدم. مهران جان کجایی؟ همه امیدم این بود که میونه اون خواب سنگین بالاخره صدامو بشنوه. که همون لحظه چشمم به یه چوب دستی نیم متری کلفت گوشه یه توالت افتاد. با اینکه چندشم میشد اما یه پامو پشت در حائل نگه داشتم و خودمو کش دادم و سری چوبو برداشتم. چند ثانیه بعد صدای فریاد مهران تو خونه پیچید. بی شرف، داری چه غلطی میکنی؟ همون لحظه انگار دوباره جون گرفتم که یهو صدای درگیری بلند شد. صدای مشت زدن و فحش دادن و برخورد یه سری وسایل. اما هنوز از پشت در بیرون نمی اومدم چون میترسیدم. هر لحظه فکر میکردم اگر برم بیرون یه بلایی سرم میاد، اون وقت هیچ کسی نیست که بتونه به پلیس خبر بده. دنبال راهی بودم تا خودمو برسونم به گوشیم که یهو یه صدای دیگه شنیدم. یه نفر سوم داشت فحش میداد. همونجا فهمیدم مهران فقط با یه نفر درگیر نیست، 2 نفر بودن. اون توی رگهام یخ بست. دیگه نمیشد فقط اینجا وایسم و قایم شم. باید کاری میکردم. چوب دستی رو محکم تو دستم گرفتم و در رو باز کردم و دویدم بیرون. یکی از مردا پشتش به من بود. تمام زورم رو جمع کردم و چوب و کوبیدم پشت گردنش. از درد خم شد و همین فرصت باعث شد مهران خودش رو آزاد کنه. چوب از دستم گرفت و دوباره با نفر دوم درگیر شد. من دیگه فقط یه کار میتونستم بکنم. دویدم داخل خونه و هراسون دنبال گوشیم گشتم. سری برش داشتم و با دستایی که عین بید میلرزید شماره پلیس رو گرفتم. خوشبختانه آنتن میداد و سری وصل شد. هرچی از آدرس میدونستم و گفتم. هرچند خودم هم دقیق نمیدونستم کجاییم. هنوزم ما صدای کتککاری از حیاط میومد. رفتم سمت آشپزخونه تا شاید وسیله برای دفاع پیدا کنم که 2 وسیله کهنه که فقط به درد پوست گرفتن میوه میخوردم پیدا کردم و خواستم برگردم بیرون که یه سایه پشت در آشپزخونه دیدم. نفسم بند اومد. یعنی 3 نفر بودن. با صدای لرزونی گفتم من زنگ زدم پلیس. گورتون رو گم کنین. سایه اون مرد از تاریکی اومد بیرون. همین که صورتش رو زیر نور ماهی که افتاده بود توی آشپزخونه دیدم دنیا دور سرم چرخید. همون مرد بود. همونی که ساعتی قبل این خونه رو به همون اجاره داده بود. واسه چند ثانیه فقط بهش خیره موندم. باورم نمیشد که این همون مردی بود که ویلا رو به همون اجاره داده بود. بی حرفی که از اون وسایل رو توی جیبم گذاشتم. اما اون یکی هنوز تو دستم بود. لبخند چندشی زد و گفت بدون آرایشم خوب خوشگلی عروسک. از شدت ترس صدام میلرزید. وسیله رو گرفتم بالا و گفتم یه قدم بیای جلو میزنمت. آروم دستشو بالا آورد. برق وسیله توی دستشو که دیدم سر جام خشکم زد. اما اون با همون لبخند چندش آروم گفت منم دارم بهتر از مال تو هم هست. داشت تهدیدم میکرد که همون موقع مهران با سر و ریختی ژولیده وارد خونه شد. پشت سرش همون 2 نفر دیگه وارد شدن. همین که چشمش به اون مرد افتاد با نفرت داد زد بی همه چیز اینجا چه غلطی میکنی؟ دستت به سن من بخوره جونتو میگیرم. و خواست حمله ور بشه سمتش. اما مرد اون وسیله توی دستشو گرفت طرفمون. مثل بچه ی آدم بشینین یه گوشه تا ما کارمون تموم بشه و بریم. بعد اما یهو نگاهش افتاد به من و با یه لبخند تهوع‌آور گفت اول از تله‌های نروسک شروع میکنیم. مهران یه قدم جلو اومد تا چند دقیقه دیگه پدرتون رو در میاره. مرد قهقه زد. تا پلیس برسه ما کارمون با شما تموم شده. بعدم بلوف نزن. پلیس کدوم گوری بود؟ بعد از اون با یه نگاه کثیف که هنوز وقتی یادم میاد تن و بدنم میلرزه و خاطرات تلخ اون شب تو ذهنم تداعی میشه آروم گفت البته کارم بیشتر با تو تموم میشه. نه با این خانم. همون لحظه فهمیدم موضوع فقط دزدی نیست. تمام بدنم یخ کرده بود. شب عروسیم داشت جلوی چشمم تبدیل میشد به بدترین کابوس زندگیم.
به جهنمی که هرگز تصورشو نمی‌کردم. ای کاش هرگز به اون سفر نیومده بودیم. هرچند که این لحظات خوش سفرمون بود و هنوز خبر از آینده نداشتیم. آروم دست مهرانو گرفتم. اونم محکم دستمو فشار داد. انگار میخواست فقط با همین یه حرکت بگه من هستم. نگران نباش. ولی خودشم میترسید. از تو نگاهش معلوم بود. یکی از اون دو مرد اومد جلو و اون وسیله توی دستمو گرفت و حولمون داد سمت گوشه اتاق. من کنج دیوار نشستم و اشکام بی اختیار شروع کرد بریختن. مهران درست جلوی من نشست. طوری که اگه حمله می‌کردن اول باید از روی اون رد می‌شدن. وحشیانه شروع کردن به ریختن چمدونا. همه رو زیر و رو کردن. لباسا، وسایل، هدیه‌ها، همه چی روی زمین پخش شده بود. چند دقیقه بعد طلاها رو پیدا کردن. با ذوق به هم نشون میدادن انگار جایزه برده بودن. مردی که از همون اول خونه رو بهمون داده بود و حالا فهمیده بودیم اسمش سروشه، با خنده گفت خوب طلا جمع کردین شب عروسیتون. معلومه از اون مایه دارین. مهران با دندونایی به هم فشرده گفت بردارین و گورتون رو گم کنین. سروش یه لحظه ساکت شد. بعد یقه مهران رو گرفت و کشید بالا. مرتیکه، الان جونت، مالت و مهمتر از همه ناموست، همه دست ماست. هنوزم زبون درازه؟ رگ گردن مهران به وضوح بیرون زده بود، اما چیزی نگفت. که یکی از اون دو نفر گفت سروش بیا بریم. گفتن زنگ زدن پلیس. سروش بدون اینکه حتی برگرده نگاش کنه گفت بلو زدن. آدرس این خراب شده رو از کجا می‌خواستن بدن؟ اینقدر تو کوچه پس کوچه ها چرخوندمشون که خودشون هم نمیدونن کجا. بعد ادامه داد شما طلاها رو بردارین و برین، منم میام. اما اون دوتا حاضر نبودن تنها برن و گفتن با هم اومدیم با هم میریم. دیگه تعلل جایز نبود. آروم دستمو بردم داخل جیب شلوار راحتیم و اون وسیله رو در آوردم و از صحبت کردن و حواس پرتی اونا استفاده کردم و دست مهرانو کشیدم عقب و اونو گذاشتم تو دستش. مهران حسابی جا خورده بود. اینو از چهرش میفهمیدم. اما خیلی سریع خودش رو جمع کرد. ولی انگار یه جون دوباره گرفته بود که محکم گفت من و زنم همین الان از اینجا میریم. شما هم هیچ غلطی نمیتونید بکنید. سروش خندید و در حالی که جلو می اومد گفت کور خوندی. من تا کاری که نخوام بکنم و انجام ندم و تو بچه قرتی رو سر جات ننشونم از اینجا برو نیستم. تو هم هیچ غلطی نمیتونی بکنی. میشینی اینجا نگاه میکنی میخوام چی کار کنم. اما هنوز حرفش کامل تموم نشده بود. مهران بی‌معطل خیز برداشت سمتش و بازوشو زخمی کرد. سروش از درد دادی کشید و چند قدم عقب رفت. اما کینه و نفرت و همون لحظه تو چشماش دیدم. همون لحظه یکی از دوستاش اومد که به مهران حمله کنه. ولی درست تو همون ثانیه‌ای که میخواست مهران رو بگیره صدایی از در حیاط بلند شد. یکی با مشت به در حیاط میکوبید. یهو هر سه نفر خشکشون زد و من به وضوح ترس توی صورتشون دیدم. مهرانم فرصت و غنیمت شمرد و گفت بفرما پلیس اومد. حالا ببینم چطور میخواین التماس کنین و به دست و پامون بیافتین. سروش با عقل برگشت سمت رفقاش. زود به جنبیم از در آشپزخونه میریم. زود باش. مطمئنم پلیس نیست. همسایه‌ها سر و صدامون رو شنیدن. سری جمع کنیم بریم. داشتن میرفتن که یهو مهران داد زد طلاها رو باید همینجا بذارین. اجازه نمیدم دار و ندارم و ببرین. سروش پوزخندی زد. اگه میتونی بیا بگیرش. صدای کوبیدن به در این بار محکم‌تر شد. یه لحظه به خودم گفتم اگه الان سکوت کنم شاید هیچ وقت کسی نفهمه اینجا چه بلایی سرمون اومده. واسه همین با تمام توانم جیغ کشیدم کمکمون کنین. ما رو از دست این جانیا نجات بدین. و اینطور شد که چند ثانیه بعد صدای پریدن یه نفر از روی دیوار حیاط اومد. سه نفرشون با وحشت به هم نگاه کردن. طلاها رو همونجا روی زمین انداختن و دویدن سمت نورگیر کوچیک آشپزخونه تا از اونجا فرار کنن. مهران هم سریع خودشو به در رسوند و قفل در رو باز کرد. 2 مأمور با عجله وارد حیاط شدن. یکی از اون 3 نفر همونجا گیر افتاد و بقیه فرار کردن. من اما دیگه توان ایستادن نداشتم. روی زمین نشسته بودم و فقط گریه می‌کردم و می‌لرزیدم. 2 تایی از همسایه‌ها هم اومده بودن. مهران اومد کنارم. چشماش از خستگی و اضطراب قرمز شده بود. آروم بغلم کرد و گفت تموم شد لاله جان. تموم شد عزیزم. به خیر گذشت. سرمو بلند کردم. اشکام بند نمی اومد. حتی لیوان آبی که یکی از مردای همسایه دستم داده بود رو هم لب نزده بودم. چون انگار راه گلومو بسته بودن. به سختی لب زدم و یه جمله رو تونستم بگم. اگه به خیر نمیگذشتی. مهران اما هیچ جوابی نداد و فقط نگام کرد. اما سکوتش از هر جوابی واسم ترسناکتر بود. وقتی پلیس وارد خونه شد تازه فهمیدم پاهام از ترس بی‌حس شدن. هرچی سعی می‌کردم بلند شم نمی‌شد.
یکی از مامورا اومد سمتمون و گفت یکیشون رو دستگیر کردیم، اما اون دوتای دیگه فرار کردن. نگران نباشید، اونا رو هم پیدا می‌کنیم. خدا رو شکر که به خیر گذشت و همسایه‌هاتون اطلاع دادن اینجا سر و صدایی هست. پلیس این حرفا رو میزد و اون مردی که دستگیر شده بود هنوز داشت فحش میداد و تقلا میکرد. من اما فقط بهش خیره بودم و با خودم فکر میکردم اگه همسایه‌ها صدای جیغ و دادمون رو نشنیده بودن، اگه به پلیس خبر نداده بودن، الان من تو چه حال روسی بودم. و از فکر کردم بهش تن و بدنم بیشتر میلرزید. هرچند اون موقع هنوز نمیدونستم این تازه اول ماجراست. چند دقیقه بعد ما سوار ماشین خودمون و 2 مأمور پلیس و اون مردم سوار ماشین پلیس و راهی کلانتری شدیم. هوا داشت کم کم روشن میشد. من هنوز لباسای شب قبل رو تنم داشتم و موهام به هم ریخته بود و صورتم از گریه میسوخت. وقتی وارد کلانتری شدیم یکی از مأمورا گفت خدا رحم کرده. اگه همسایه‌ها زنگ نزده بودن معلوم نبود چه بلایی سرتون میومد. و همون جمله دوباره لرز انداخت به جونم. یعنی واقعا چند دقیقه با یه فاجعه فاصله داشتیم. نشستم روی یکی از صندلی‌ها و سرمو گذاشتم رو شونه مهران. اونم خسته تر از این حرفا بود که چیزی بگه. فقط دستمو گرفته بود و انگار نمیخواست حتی یه لحظه ولم کنه. چند لحظه بعد تو اتاق افسر بودیم و سیر تا پیاز ماجرا رو واسهشون تعریف کردیم. بعد از تموم شدن حرفامون افسر آگاهی رو کرد به مهران. این اولین بار نیست که اسم این آدمو به گوشمون میخوره آقا. مدتی گزارشایی درباره یه بان میرسه که مسافرها مخصوصا زوجهای تنها رو شناسایی میکنن و با قیمت پایین ویلا یا سویت اجاره میدن. بعد نصف شب برمیگردن سراغشون. حرفش که تموم شد موهای تنم سیخ شد. یعنی ما تنها نبودیم. قبل از ما هم آدمای دیگه قربانی شده بودن. افسر ادامه داد بیشترشون فقط سرقت بوده. اما بعضی پرونده ها هم. حرفشو نصفه گذاشت که مهران با اضطراب پرسید بعضی پرونده ها چی؟ نگاهی به من کرد و بعد خیلی آروم گفت بهتره فعلا وارد اون بحث نشیم. شما شکایتتون رو تنظیم کردین، ما هم رسیدگی میکنیم. شما هم مرخصید، میتونید برید. هوا کاملا روشن شده بود وقتی که سوار ماشین شدیم. مهران یه نفس عمیق کشید و گفت اول بریم داروخانه یکم پماد و مسکن بگیریم واسه خوردن. بعدم بریم یه هتلی چیزی پیدا کنیم بلکه بتونیم بخوابیم. چند دقیقه بعد مهران جلوی داروخانه شبانه روزی نگه داشت. واسه من یه مسکن واسه سردردم و واسه خودش یه کمپرس سرد و 2 پماد واسه از بین بردن جای کبودیاش گرفته بود. سرمو تکیه دادم به شیشه و با آدمای تک و توکی نگاه می‌کردم که انگار یه روز کاملا عادی رو شروع کرده بودن. با خودم فکر می‌کردم چقدر دنیا جای عجیبیه. واسه بعضیا مثل همیشه ادامه داره ولی زندگی ما توی یه شب زیر و رو شده. روح و روانمون جوری خدشه‌دار شده بود که حس می‌کردم چند سال پیر شدم. چند دقیقه بعد مهران برگشت. یه کیسه دارو دستش بود. همین که نشست لبخند کمرنگی زد و گفت تموم شد عزیزم. اینجا شهره. هتل بیشتر هست. الان یه جا پیدا میکنم میریم میخوابیم. قرار نیست شب اولمون خراب شده بقیه ما عسلمونم بذاریم به این راحتی خراب شه. بعد از اینکه شب عروسیمون 3 خفتگیر به همون حمله کردن و جون سالم به در بردیم تازه وقت شور ما عسل نچندان دلنشینمون بود. نمیدونم نشونه بود یا نه. ولی ما بی توجه به اتفاقاتی که برامون افتاده بود به سفرمون ادامه دادیم که ای کاش نداده بودیم. وسایلمون رو جمع کردیم و رفتیم داخل شهر. با 1000 جور سختی بالاخره یه هتل پیدا کردیم و بدون حرف با همون لباسای بیرون خوابیدیم. نزدیکای عصر بود که بیدار شدیم ولی هیچ کدوممون دل و دماغ نداشتیم. مهران همش به یه گوشه خیره میشد و سرخ و سفید میشد. منم اونقدر جیغ زده بودم که صدام خش برداشته بود. بعد از سکوتی نسبتاً طولانی بالاخره طاقت نیاوردم و گفتم مهران جان اینجوری که نمیشه عزیزم. اگه قراره هر کدوممون اینجوری غمبرک بزنیم برگردیم خونه که بهتره. مهران با لبخند کمجونی که معلوم بود به زور به روی لبش نشونده گفت میدونم خیلی بد گذشت ولی از امشب جبران میکنم خانومم. رو قولش حساب کردم و اینطور شد که بعد از کمی دوش گرفتیم و عوض کردیم و با هم زدیم بیرون و دنبال یه سویت لب دریا گشتیم. جفتمون با وجود اینکه فکرمون درگیر بود ولی سعی می‌کردیم به روی خودمون نیاریم و فکر کردم به اون موضوع رو بذاریم واسه بعد. بالاخره همون شب یه سویت نقلی و دلباز که رو به دریا بود برای 3 روز اجاره کردیم. با ذوق وسیله هامون رو بردیم اونجا و من اولین کاری که کردم این بود که برم کنار دریا بشینم و به صدای موج‌ها گوش بدم. از بچگی عاشق خیره شدن به دریا بودم. مهران اومد کنارم و بغلم کرد. سرمو به شونش تکیه دادم و آروم گفتم چه ماه عسل پرماجرایی شد. نه. مهران با آرامش دستشو رو بازوم کشید و گفت عزیز دلم
الان وقتی فکر کردن به این چیزا نیست. اگه یه روزمون خراب شد که نباید همه روزامونو با فکر کردن بهش خراب کنیم. آهی کشیدم و گفتم هر چقدر سعی میکنم بهش فکر نکنم نمیشه. انگار یه زخم عمیق روی روحم ایجاد کرده که طول میکشه تا درمون شه. دستاشو دورم محکم‌تر کرد و گفت حق داری عروس خوشگلم. منم روبرا نیستم ولی فکر کردم بهش باشه برای وقتی که برگشتیم. الان باید از ماه عسلمون لذت ببریم. 2 روز اولی که تو سوئیت بودیم واقعا فوق‌العاده بود. انگار جدی اون اتفاقاتو هل داده بودیم یه گوشه ذهنمون تا به موقع بریم سراغش. روز سوم که فرداش قرار بود را بیفتیم، مهران گفت بریم خرید. ولی من دلم میخواست تنها بشینم کنار دریا و از لحظه‌های آخر سفرمون نهایت استفاده رو ببرم. واسه همین لیستو بهش دادم و بعد اینکه تلفنی با خانواده‌ام صحبت کردم و بهشون اطمینان دادم که همه چیز مرتبه، رفتم ساحل. 1-2 نفر دیگه هم مثل من تک و تنها نشسته بودن. یکم دورترم یه اکیپ پسر و دختر میخوندن و میخندیدن. ناخودآگاه با خنده هاشون لبخند نشست رو لبم و یاد آشنایی خودم و مهران افتادم. خیلی اتفاقی توی یکی از مهمونی‌ها آشنا شده بودیم. خانواده مهران از آشناهای دور زنداییم بودن و اون شب چون مهمونی زنونه بود، مهران اومده بود تا با پسر داییم برم بیرون. وقتی باهاش چش تو چش شدم، چند ثانیه مکث کرد. زیر لب سلام داد و منم با سر جوابشو دادم. وقتی رفت تا 1 ساعت داشتم بهش فکر می‌کردم. به چهره مردونه و خوش قیافش، به حالت نگاهش، به بوی عطرش که تا چند دقیقه بعد از رفتنش هنوز زیر بینیم بود. خلاصه از اون مهمونی چیزی نفهمیدم. فکرم درگیر کسی شده بود که حتی اسمشم نمیدونستم. شب که پسر داییم علی برگشت، رفتم سراغش و اسم دوستشو پرسیدم. یادمه با یه حالت با مزه‌ای گفت پس اتوبان 2 طرف هست و خندید. با این حرفش انگار قند تو دلم آب کردن. ولی به روی خودم نیاوردم و با تعجب پرسیدم منظور چیه علی؟ علی خندید. برو خودتو فیلم کن دخترمه. مهران همونی که ذهنتو مشغول کرده امشب همش راجع به تو ازم میپرسید. هی بحثو میپیچوندم ولی بازم میرسید به تو. دیگه کم کم داشت اگه غیرتم باد میکرد که اومدم دیدم به به تو هم بند و آب دادی رفته. نتونستم لبخندمو کنترل کنم. علی مثل برادرم بود و همیشه باهاش صمیمی بودم. واسه همین با خنده گفتم خیلی خوب، حالا اطلاعات بده ببینم کیه، چیه، چی کار است. اون شب علی تا دم رفتن از مهران گفت و من تو دلم گفتم این خودشه. و خیلی زود به خواست مهران شمارش رو بهم داد و رابطمون شروع شد. 3 ماه از رابطمون نگذشته بود که اومد خواستگاری و من روی ابرا بودم. مهران فوق‌العاده بود و من همیشه ممنون علی بودم که ما رو با هم آشنا کرده بود. مهران غیرتی بود ولی نه به اندازه‌ای که آزاردهنده باشه. همیشه هم میگفت از این اکیپای دختر پسری که میرن بیرون بدم میاد. واسه همین همیشه تنها میرفتیم بیرون. ولی من ته دلم عاشق جمعای شلوغ بودم. 3 ماه از دوستیمون نگذشته بود که مهران ازم خواستگاری کرد. باورش برام سخت بود که به این راحتی دارم به عشقم میرسم و خدا رو شکر میکردم که مهران اهل خانواده بود، چون خودم هم نمیخواستم زیاد دوست بمونیم. و حالا درست شب عروسیمون همه رو پیچونده بودیم و سر از شمال در آورده بودیم. با دیدن اون اکیپ خنده رو لبم اومده بود. یکی از دخترها متوجه هم شد و اومد و به روم لبخند زد. آهی کشیدم و با خودم گفتم کاش مهرانم موافق اینجور دور همیا بود. چشم ازشون گرفتم و به دریا دوختم. اون لحظه جلوی دریا نشسته بودم و احساس می‌کردم خوشبختیم به اوج خودش رسیده. نفس عمیقی کشیدم و خدا رو شکر کردم بابتش و ازش خواستم این خوشبختی رو برام حفظ کنه. مشغول راز و نیاز با خدای خودم بودم که یه صدای آشنا و نفرت انگیز کنار گوشم شنیدم. صدا در نیاد. احساس کردم روح از تنم پر کشید. صدای سروش بود. میخواستم جیغ بزنم ولی برق اون وسیله توی دستش مانعم شد. همونطور که اون وسیله رو کنارم گذاشته بود با خشم گفت مثل بچه ی آدم بی سر و صدا میری اون تله ها رو میاری. زندگیمونو به هم ریختی، فراری شدیم، حداقل یه چیزی بهمون برسه. قلبم این گنجیش تون تون میزد و زیر لب گفتم تله ها دست من نیست، تو ماشینه. ماشینا هم شوهرم برده بیرون. صداش عصبی شد و گفت کی میاد؟ با تته پته گفتم زود میاد. نزدیکتر شد. پس بهتره بریم داخل منتظرش بمونیم. تا اومد ازم بخواد بلند شم تو یه لحظه از ترس و وحشت با تمام وجودم جیغ کشیدم و به سمت دریا دویدم. حاضر بودم تو دریا غرق شم ولی دستش بهم نخوره.
وایسا لعنتی، بهت میگم وایسا. و دنبالم میدوید. با صدای جیغ و دادمون توجه چند نفری به همون جلب شد و نزدیک اومدن. من همینجوری داشتم میرفتم جلوتر که صدای جیغ چند نفر اومد. دختر، برگرد، برگرد. رفت یارو. خطرناکه. ولی فکر میکردم دروغ میگن. دیگه داشتم از نفس میافتادم. زیر پام خالی شده بود و داشتم دست و پا میزدم. وحشت کرده بودم. برگشتم سمت ساحل و دیدم خبری از سروش نیست. 1-2 نفرم آماده بودم بیام کمکم. اما هر جوری بود خودم رو رسوندم بهشون. چون شنا کردن و بلد بودم. نفسم میسوخت و قلبم نامنظم میزد. همه دورم جمع شده بودن و میپرسیدن چی شده. ولی من نداشتم توضیح بدم. فقط با وحشت دور و برم و نگاه میکردم که خبری از سروش نباشه. یکی زنگ زده بود پلیس. یکی شکلات داشت بهم تعارف میکرد. از اون اکیپم یکیشون یه پتو دورشونم انداخته بود. یکیشون هم میپرسید چی شده. ولی من فقط عین بید به خودم میلرزیدم. 20 دقیقه‌ای که گذشت پلیس اومد و گزارش رو ثبت کرد و رفت. هرچی هم به مهران زنگ میزدم جواب نمیداد و این وسط خیلی نگرانش بودم. همینطور که زمان میگذشت کم کم مردم داشتن پراکنده میشدن. و با پراکنده شدن اونا ترس تو دل من بیشتر میشد. اگه همه میرفتن و مهران دیر میومد چی؟ اگه دوباره سروش سر میرسید چی؟ اگه همون گوشه کنارا قایم شده بود تا وقتی تنها شدم دوباره بیاد و خفتم کنه چی؟ واسه همین سری رفتم داخل خونه و همه درا رو قفل کردم. پرده ها رو کشیدم و پنجره ها رو بستم. داشتم خفه می شدم. ولی مهم نبود. شده بودم عین نقش اصلی فیلمای ترسناک. هر لحظه منتظر یه سایه پشت پنجره بودم. هر چقدرم به مهران زنگ می زدم و پیام می دادم جواب نمیداد و من تو دلم به خودم فحش می دادم که چرا همراهیش نکردم. از یه ساعتی به بعدم دیگه گوشیش خاموش شد و من دیگه داشتم رسما سکته می کردم. هوا داشت کم کم تاریک می شد. احساس می کردم سروش همین نزدیکی هست. زیر لب آیت الکرسی می خوندم و به خدا التماس می کردم که اتفاقی نیفتاده باشه. 1 ساعتی از خاموش بودن گوشی مهران نگذشته بود که صدای ماشینشو شنیدم که جلوی در سوئیت پارک شد. از روی کاناپه پریدم و خودمو به پنجره رسوندم. با دیدن مهران که با عجله داره سمت در ورودی میاد جون گرفتم. سری در رو باز کردم و خودمو انداختم تو بغلش و با گریه و گله گفتم کجا رفتی عزیزم؟ داشتم دق میکردم. نمیگی یکی بلای سرم میاره؟ نمیگی تنهایی سکته میکنم؟ کجا رفتی تو؟ چرا گوشی تو جواب نمیدی؟ چرا خاموشش کردی؟ مهران محکم بغلم کرده بود و به حرفام گوش میداد و نوازشم میکرد و هیچی نمیگفت. حرفام که تموم شد منو از خودش جدا کرد و دستشو دور صورتم قاب گرفت و گفت چیه عزیزم؟ نترس. هنوز حرفش تموم نشده بود که جای مشت و چنگ روی صورتش توجهمو جلب کرد. با 2 دستم اشکامو پس زدم و با چشمای گرد شده گفتم مهرانم صورتت چی شده؟ چرا چیزی نمیگی؟ نشست روی مبل و گفت تو اول بگو عزیزم. جریان اون پیامه چی بود؟ سروش اینجا بود؟ نشستم و همه چی رو واسش تعریف کردم. صورت مهران اما لحظه به لحظه رنگ عوض میکرد. روز آخر ماه عسلمون بود. شوهرم یهو غیبش زده بود و گوشیش خاموش شده بود. سر و کله خفتگیری که داشت بی آبرومون میکرد دوباره پیدا شده بود و من از ترس خودم رو تو دریا انداختم. پلیس اومد و رفت ولی بازم خبری از شوهرم نبود و من مونده بودم و کلی فکر و خیال تو شهر غریب. مهران وقتی ماجرا رو شنید با صورت قرمز شده گفت به ولای علی میمونم همینجا، جونشونو میگیرم. ببین کی گفتم. از لحنش ترسیدم و گفتم قربونت برم. من میگم همین امشب از اینجا بریم. اون وقت تو میگی بمونیم دخلشو بیاری. تو رو خدا نذار ماه عسلمون از این بدتر بشه. بیشتر از این عروسی رو به کامم زهر نکن مهران جان. اصلا تو کجا بودی؟ چرا چیزی نمیگی؟ مهران یکم حرفشو مزه کرد و گفت هیچی بابا. سریع پیچ یارو بد پیچید جلوم. من بوق زدم اون فحش داد دعوامون شد. دیگه وسط دعوا گوشیمم تو جیبم بود. افتاد رو زمین صفحه شکست و خاموش شد. بعدم گوشیشو در آورد و صفحه ترک برداشتشو نشونم داد. با دیدنش با ناراحتی گفتم وای مهران خودت که چیزی نشده. آخه چرا دعوا رو انداختی؟ اونم تو شهر غریب. زنگ میزدی پلیس بیاد. خب مهران پوزخندی زد و از جا بلند شد و در حالی که میرفت سمت اتاق گفت ولکن بابا. 2 روز اومدیم سفر. همه پلیسای اینجا ما رو شناختن. دیگه چیزی نگفتم و مشغول کندن ناخنم شدم. فکرم خیلی مشغول بود. چرا سفر ماه عسلمون اینجوری شد؟
سخت بود اعترافش، ولی زندگی مشترکمون اصلا خوب شروع نشده بود. این همه دردسر تو همین 3-4 روز اول زندگی نوبر بود. سخت‌تر از همه چی رفتار عجیب و غریب مهران بود. از وقتی از بیرون برگشته بود، کلا نگاهش و رفتارش یه مدلی بود. هرچی هم سعی کردم ازش بپرسم، چیزی نمیگفت. فقط میگفت اعصابم خورده به خاطر موضوعات اخیر عزیزم. چیز خاصی نیست. همون شب مهران هولکی وسایلمون رو جمع کرد و گفت هر چه زودتر برگردیم بهتره. ولی قول میدم این سفر رو برات جبران کنم خانومم. حقیقتا خودمم دیگه دل و دماغ موندن نداشتم. یه ربع نشده همه چی جمع شد و نشستیم تو ماشین. اولش رفتیم داروخانه تا یه مسکن واسه سردرد بگیریم، چون شقیقه هام بدجوری درد میکرد. خنده‌دار بود، ولی ذوقم به خاطر برگشتن به خونه بیشتر از ذوقم به خاطر اومدن به سفر بود. از بس سفر دلنشینی داشتیم. بعد از خوردن مسکن چشمامو بستم و از مهران خواستم ضبط روشن نکنه تا یکم سرم بهتر شه. حدود 1 ساعت گذشته بود و از شهر بیرون رفته بودیم. هوا تاریک بود و تعداد ماشینای توی جاده انگشت شمار بودن، چون تقریبا وسط هفته بودیم. یکم که سرم بهتر شد چشمامو باز کردم. نباید میخوابیدم، چون ممکن بود مهرانم خوابش ببره. واسه همین تصمیم گرفتم تا رسیدن با هم حرف بزنیم تا یادمون بره چیا بهمون گذشته تو این 2-3 روز. اما با دیدن چهره مضطرب مهران که چشماش مدام بین جاده و آینه جلوی ماشین میچرخید، دلم یهو ریخت. آروم برگشتم و عقب دیدم و من چیز غیرعادی ندیدم به جز اضطراب غیرعادی مهران. با تعجب گفتم چیزی شده عزیزم؟ چرا انقدر عرق کردی؟ استرس چیو داری؟ دیگه از اونجای لعنتی اومدیم بیرون. مهران با لبخندی هولکی گفت هیچی عشقم، یکم فقط خستم. اینو که شنیدم دیگه چیزی نگفتم و چشم به جاده دوختم. سرعت مهران اما بالاتر رفته بود، همچنان چشماش در گردش بود. با استرس گفتم چرا انقدر تون میری مهران؟ عجله که نداری. یکم از سرعتش کم کرد، ولی بازم بالا بود. دوباره برگشتم عقب و نگاه کردم. حس کردم همون ماشین هنوز پشت سرمونه. دروغ چرا؟ دلم یهو هوری ریخت. با ترس و لرز به مهران گفتم مهران، اون ماشین ما رو تعقیب نمیکنه. مهران شوکه و وحشت زده به هم نگاه کرد، ولی گفت نه بابا، خیالاتی شدی، جاده است دیگه، لابد هم مسیرمونه. با اخم گفتم آهان، واسه همونه چشم ازش بر نمیداری. مشخص بود حسابی کلافه شده که با جدیت گفتم مهران، اینجا چه خبره؟ من دارم زهره ترک میشم. آخه این چه ماه عسلی شد. مهران چند لحظه‌ای سکوت کرد و بعدش گفت فکر کنم از طرف سروش باشه، ولی نترس، الان یه جوری میرم گممون کنه. با ترس و گریه در حالی که از شدت اضطراب دستشوییم گرفته بود گفتم تو رو خدا زنگ بزن به پلیس مهران، اینا خطرناکن. ولی انگار مهران نمیشنید چی میگم. کم کم تعداد ماشینا کمتر و کمتر شده بود. به غیر از 1-2 مغازه بین راهی هم دیگه نوری به چشم نمیخورد و درست جایی که مهران با داد گفت لعنتی، چراغچک ماشین روشن شد. احساس کردم روح از تنم رفت. اوضاع احوالمون اونقدر ترسناک و پیچیده بود که اگه یکی واسم میگفتم داره یه فیلمنامه رو واسم تعریف میکنه یا یه داستان خیالی. آخه مگه میشد اینقدر بد بیاری پشت هم؟ تو راه برگشت از ماه عسل چند روزه پردرد سرمون بودیم که حس کردم یه ماشین داره تعقیبمون میکنه. وحشت کرده بودم. یه جاده تاریک و ناشناس، اونم اون وقت شب. و اما سکته رو وقتی زدم که چراغچک ماشین روشن شد و مجبور بودیم یه جا وایسیم. مهران مجبور شد یه جا نگه داره. موقع پیاده شدن قفل فرمون رو هم با خودش برد. زیر لب هرچی دعا و سوره بلد بودم میخوندم. اما با دیدن اون ماشین که ازمون رد شد انگار نفس راحتی کشیدم. مهرانم خندید و گفت هی بابا، زیادی جنایش کرده بودیم ما. الان چک میکنم میام راه میافتیم عزیزم. تازه داشتم خدا رو شکر میکردم که دیدم اون ماشین با سرعت کم اون طرف جاده جلوتر از ما نگه داشت. با دست لرزون گوشی رو برداشتم و زنگ زدم 110. آروم هرچی از جاده و موقعیتی که توش بودیم میدونستم و پلاک ماشین خودمون و اون ماشین رو دادم. کاپوت بالا بود و صورت مهران رو نمیدیدم، اما تا خواستم حرف بزنم گفت فقط دعا کن استارت بخوره. چشم از اون ماشین نقره‌ای رنگ اونور خیابون بر نمی داشتم. 2 نفر ازش پیاده شدن. مهران تون داشت استارت میزد، ولی از شانس قشنگمون روشن نمیشد. طرف ما رسیده بود، زد به شیشه. من که رسما داشتم سکته میکردم. مهران هنوز مشغول استارت زدن بود. اون یارو چند بار پشت سر هم دستگیره رو کشید و
با داد از مهران میخواست پیاده بشه. صحنه خیلی وحشتناکی بود. صحنه‌ای که تا عمر داشتم هیچ وقت از یادم نمیره. مهران با عربده گفت: بابا چی میخواین از جونمون؟ من کاری نبودم. برید از خواهرتون بپرسید. به والله قسم من کاری نبودم. احساس کردم وسط اون همه اضطراب و جیغ و داد یکی زیر گوشم یه بشکن زد و از خواب بیدارم کرد. خواهر، موضوع چی بود؟ مهران در مورد کی حرف میزد؟ آهان، فهمیدم. مهران یه غلطی کرده بود. اما چه غلطی کرده بود با خواهرشون که اینا دنبالمون را افتاده بودن؟ جیغ زدن از یادم رفته بود و با چشمای خیس از اشک به مهران و التماساش گوش میدادم. اون مرد با خشم یه سنگ بزرگ برداشت و بعد دوباره کوبون به شیشه و جلوی چشمای ناباورم شیشه رو شکون. من دیگه اما اشک نمیریختم و فقط با تمام وجود داد میزدم. مهران از ماشین پرید بیرون. مشتاشون پشت سر هم روی سر و صورت مهران فرود می اومد. جیغ میزدم و کمک میخواستم ولی صدام به جایی نمیرسید. تو اون نیمه شب تاریک وسط اون جاده خلوت کی قرار بود صدای منو بشنوه؟ سری از ماشین پریدم بیرون که برم سمت مهران، ولی یکی از اونا منو گرفته بود و نمیتونستم تکون بخورم. مهران با داد در حالی که داشت از خودش دفاع میکرد گفت: بی همه چیز، ولش کن. دست کثیف تو بهش نزن. اون مردی که منو گرفته بود با صدای خشنی گفت: مگه وقتی خواهرمو با دوستای نکبتت برده بودیم ویلا ولش کردین؟ ها؟ دستام شل شد. مهران با دیدن حالتم سری گفت: به خدا من کاریش نداشتم. اون اصلا با من نبود. با یکی دیگه از بچه‌ها اومده بود. به خداوندی خدا قسم راست میگم. شما فقط منو دیدی ولی من هیچ کارم به والله. اون مرد اما نفس نفس تنان گفت: کی؟ بگو کی؟ بگو کی لعنتی؟ عوضی. خواهر من بعد از اون روز یه روز تا قصد از بین بردن خودش رفت. میفهمی؟ داشتیم از دستش میدادیم. داشت میمرد. اون وقت تو با زنت اومدی خوشگذرونی، نشست کنار ماشین و گفت: شما فقط دیدین من با خواهرتون از خونه زدم بیرون، ولی بقیه رو که ندیدین. خواهرتون هم احتمالاً به خاطر اینکه اشکان لو نره چیزی نگفته. به والله اون روز قرار بود فقط یه دوره همیه پسرونه باشه. یهو دیدیم اشکان با یه دختر اومد و گفت دوست دخترمه. هممون شوکه شدیم چون اصلا صورت خوشی نداشت یه دختر بین یه مش پسر غریبه باشه. اولش بهش توپیدیم که چرا آوردتش، ولی اون به همون اطمینان داد که چیزی نمیشه و زود میرن. ما هم رفتیم سراغ کارمون. سرمون حسابی گرم بود و میونه خوردن و خوشگذرونیامون پلی استیشن هم میزدیم. اشکان و دوست دخترش رفته بودن تو اتاق و صدای جر و بحثشون میومد. ما صدای بازی رو زیاد کرده بودیم که راحت باشن، ولی کار داشت بالا میگرفت. یکی از بچه‌ها رفت در زد، ولی اشکان با داد گفت کسی مزاحم نشه. تهش صدای کشیده از تو اتاق اومد. بعدش هم داد و بیدادشون. نمیدونم ماجرا سر چی بود. هیچ کسی اون روز نفهمید. یکی از بچه‌ها رفت سراغ اشکان. منم رفتم سمت دختره که داشت گریه می‌کرد. کیفشو دادم دستشو، گفتم بهتره زودتر بره. تا سر کوچه هم باهاش رفتم و خوب که مطمئن شدم رفته برگشتم تو ویلا. تا شب بچه‌ها با اشکان حرف می‌زدن، ولی اون هیچی نمیگفت و همش یه گوشه کس کرده بود. آخر شبم راه افتاد و برگشت. به خدا قسم همش همین بود. ما هم دل و دماغی نداشتیم، واسه همین فرداش برگشتیم خونه هامون. اصلا این موضوع رو یادم رفته بود تا اینکه شما امروز منو خفت کردین. من تو کار خدا موندم که چرا شما باید منو پیدا کنی، منی که نه سر پیاز بودم نه ته پیاز. هر دو تا مرد با داد و بیداد از مهران میخواستن آدرس اشکانو بده، ولی من چشم به کسی دوخته بودم که احساس میکردم تو همین چند دقیقه برام غریبه شده بود. اونا داشتن فریاد میزدن که نور آژیر پلیس روی صورتشون افتاد. برام دیگه چیزی مهم نبود. فقط میخواستم با مهران صحبت کنم. با مهرانی که میدونستم داره دروغ میگه. تمام حالتاش رو میشناختم. وقتی دروغ میگفت یکی از پلکاش میپرید و سعی میکرد مستقیم تو چشمای کسی نگاه نکنه. به خودش هیچ وقت نگفته بودم که این حالتش رو فهمیده بودم. به خیال خودم کشف مهمی کرده بودم و نمیخواستم بدونه چجوری مچش رو میگیرم. ولی الان مطمئن بودم داره دروغ میگه و همین عذابم میداد. مهران کی بود؟ به همون پاکی بود که همه ازش تعریف میکردن. همونقدر ساده و سر به زیر بود و مخالف دود و دم. بیشتر از مهران دلم میخواست با علی صحبت کنم. اون گفت رو سر مهران قسم میخورم و پسر خوبیه. اون بود که مهرانو به هم معرفی کرد و گفت سر به زیر و مظلومه. حالا دود و دم و بساط نوشیدنی و دختر تو ویلا از کجا اومده بود؟ حس یه آدم فریب خورده رو داشتم. پلیس داشت از هممون سوال میپرسید. باورم نمیشد تو 4 روز 3 مرتبه با پلیس رو در رو شده بودم. واقعا عجیب بود.
عین یک کابوس یا یک خواب میموند. یکی از پلیس ها گفت باید بریم کلانتری. اون دوتا مرد ترسیده بودن. اینو از صورتشون متوجه شده بودن. ولی مهران انگار ته دلش قرص شده بود که پلیس اومده. پلیسی که از اون مردا که مهران رو زده بود با ماشین خودش برد و ما هم پشت سرش راه افتادیم. سکوتی که توی راه بینمون برقرار بود آزاردهنده بود. مهران نفس عمیقی کشید و گفت میدونم کلی سوال تو ذهنته. همه رو جواب میدم عزیزم. فقط بذار از شرح اینا راحت شیم. بعد چیزی نگفتم چون اولین کلمه‌ای که از دهنم در میومد مصادف میشد با اشک و آه و جیغ. بعد از انجام کلی کار اداری بالاخره اجازه مرخصی دادن. اون دوتا مرد رو هنوز نگه داشته بودن. من و مهران اما سری سوار ماشین شدیم تا از اون سفر نحس برگردیم. ولی میدونستم تازه اول بدبختیام بود. شک عین خوره به جونم افتاده بود و داشت ذره ذره وجودم رو میخورد. همین که از شهر زدیم بیرون گفتم خیلی خوب میشنوم. مهران با لبخند نیم بندی گفت به خدا هیچی اونجوری که فکر میکنی نیست. باور کن همه ی حرفایی که زدم. پریدم وسط حرفش رو گفتم خواهش میکنم دروغ نگو مهران. نذار به همه ی حرفای بعدیت هم شک کنم. من خیلی خوب تشخیص میدم کی دروغ میگه کی راست. پس راستش رو به هم بگو. مهران چند ثانیه با تعجب به هم خیره شد و بعدش ازم چشم گرفت. نفس عمیقی کشید و گفت من آدم خوبی نبودم لاله. اصلا نبودم. راستش چجوری بگم؟ وقتی این حرفو میزد دستاش دور فرمون مشت شد و قلب من مچاله. دلم داشت از حلقم میزد بیرون. که به سختی گفت من جوون اهلی نبودم. مادرم از دستم هرس میخورد. پدرم از دستم آسی بود. با رفقای بدی میگشتم و نتیجه شد این که خودم هم شدم یکی مثل اونا. تو جمع خوب بودم و نمیذاشتم کسی بفهمه چی بین خانوادمون میگذره. ولی تو خونه یه آدم دیگه میشدم. من پسر خوبی نبودم. ولی یه جایی سرم به سنگ خورد. اون روز اشکام با اون دختره که اومد همه شوک شدیم. دروغ نگفتم که خبر نداشتیم. ولی بعدش شیطون رفت تو جلدمون. همچین بدمونم نمیومد. بچه‌ها چشم ازش بر نمی‌داشتن. خود اشکانم انگار زیاد واسش مهم نبود که نگاه بقیه رو اون دختر باشه. حسابی کشیده بود و خمار بود. دختر معذب شده بود و مدام با کیفش ور میرفت. عاشق اشکان بود و نمیدونست قرار بوده بیاد تو جمع ما. یعنی اشکان یهویی آورده بودتش اونجا. منم سرم داغ بود. رفتم طرفش تا سر صحبتو باز کنم. نشستم کنارش و گفتم اشکان اذیتت میکنه؟ با استرس سر تکون داد و گفت نه. ما هم خوبی. چطور مگه؟ شروع کردم به بد گفتن از اشکان. اشکش در اومده بود. هر کی می اومد جلو و یه چیزی بهش میگفت. اشکانم عین جسم بیجون افتاده بود یه گوشه. اصلا توی این عالم نبود. که یهو دختره از جاش بلند شد و با اشک و ترس گفت کدوم یکی از شماها خواهر داره؟ با عقل گفتم چطور؟ اشکاشو پاک کرد و گفت امیدوارم یه روزی خواهرتون مثل من توی یه ویلا خفت کنن و 4 تا اراذل مثل خودتون دورش کنن. واسه خودم متاسفم که عاشق یه بی‌غیرتی مثل اشکان شدم که الان گیر حیوانایی مثل شما بیفتم. اینا رو گفت و خواست بره که یکی از بچه‌ها بازوشو گرفت و با لحن بدی گفت کجا حالا خوشگله؟ هرس نخور. بهت نمیاد. اشکانو ولش کن. اما ما که هستیم. هر چقدر تقلا میکرد نمیتونست دستشو آزاد کنه. صداش از جیغ جیغ داشت به التماس تبدیل میشد. حرفش خیلی آزارم داد. فکر این که خواهرم یه روز تو اون موقعیت قرار بگیره این خوره داشت روحمو میخورد. با داد رو به رفیقم گفتم ولش کن بذار بره. ولی گوش نداد. خودم بلند شدم دستشو از بازوش جدا کردم و با غیظ گفتم مگه نمیگم ولش کن بذار بره؟ آدم نیستی تو؟ اینو گفتم و دختره رو بردمش سمت در. بهش گفتم عقل نداری که دل به این اشکان بی همه چیز دادی. عاشق شدنت به درک. باهاش اومدی ویلا. خانوادت میدونن. گوله گوله اش میریخت و چیزی نمیگفت. میدونستم اشکان با زبون چرب و نرمی که داشته رامش کرده. کلاً همینطور بود. مخ همه دخترا رو 3 سوته میتونست بزنه. اینا رو بهش گفتم و با وجود مخالفت دوستان بردمش تا سر کوچه. سوار تاکسی شد و رفت. منم برگشتم تو ویلا. اون روز آخرین روزی بود که اشکان رو دیدم. وقتی فهمید دختره رو پردادم رفته، کلی سر و صدا کرد و بعدش هم رفت. خودم هم دیگه دل و دماغ موندن نداشتم و برگشتم. اما اون اتفاق تو زندگی من مثل یه تلنگر بود. انگار تازه داشتم میفهمیدم چه غلطایی کردم و بقیه بهم چه دیدی داشتن. از خدا خواستم منو ببخشه و یه کاری کنه سر به راهشم. ازش خواستم یه دختر خوب سر راهم قرار بده. به اینجای حرفش که رسید بهم نگاه کرد و گفت شاید حرفامو باور نکنی، ولی حرفای اون دختر تو اون روز نقطه عطف زندگی من شد. از اون روز قسم خوردم. توبه کردم که دیگه
سراغ اینجور چیزا نرم، چون خواهرم واسم عزیز بود، چون رو ناموسم غیرت داشتم. خلاصه که از خدا خواستم یه دختر خوب سر راهم قرار بده. اونم تو رو سر راهم قرار داد. باور کن لاله، اون روز تو ویلا حتی دستم هم بهش نخورد. نمیدونم به چی قسم بخورم که باور کنی. سری گفتم، همیشه با خودم میگفتم من چه کار خوبی کردم که خدا یه پسر سالم و پاک تو این دور زمونه‌ای که پسر سالم کمگیر میاد سر راهم قرار داده. با خودم فکر میکردم چقدر خدا دوستم داشته که منو عاشق تو کرد و ما رو به هم رسون. اما الان دارم میفهمم اونجوری که فکر میکردم نبودی. مهران ناباورانه نگام میکرد که ادامه دادم. نمیدونم تو اگه جای من بودی چه واکنشی داشتی؟ زود میبخشیدی و فراموش میکردی یا نه؟ سکوت کرد و اخم ریزی بین ابروهاش نشست. با بغض گفتم تو اولین نفری بودی که تو زندگیم را دادم مهران. همه اولینای زندگیم با تو بود، ولی تو معلوم نیست من چندمین نفر باشم. مهران سری برگشت سمتم و گفت چی داری میگی لاله؟ معلومه که اولین عشقم تویی. چی کار کنم حرفمو باور کنی؟ زور زدم به جاده و تلخ خندیدم. فقط اولین عشقتم، اما اولین نفری نیستم که دستشو گرفتی. اولین نفری نیستم که بهش گفتی دوستت دارم. اولین نفری نیستم که گریه نذاشت حرفمو کامل کنم. مهران کنار یه سوپرمارکت نگه داشت. رفت یه بطری آب گرفت و آورد داد بهم. در ماشین نیمه باز بود. مهران پایین پام نشست و گفت هلاله جانم، الهی قربونت برم. مهرانت نباشه اشکاتو ببینه. من توبه کردم. اگه حرف منو باور نداری بیا بریم از علی بپرس. علی ازم تا حالا یه خطا ندیده. نمیدونم چم شده بود. احساس میکردم دیگه نمیتونم به چشم قبل بهش نگاه کنم. واسه همین با سردی گفتم بهتره برگردی. مهران چند ثانیه همونجور که زانو زده بود کنارم به هم خیره موند و بعدش با یه نفس کلافه از جاش بلند شد. درو بست و رفت پشت فرمون نشست. نزدیکی صبح بود که رسیدیم خونه. کل مسیر هیچ حرفی بینمون رد و بدل نشده بود. وقتی رسیدیم بی حرف رفتم تو اتاق و درو بستم تا بخوابم. خیلی خسته بودم. به کسی خبر ندادم که رسیدیم، چون میدونستم قراره همه بریزن اینجا و من نمیتونستم نقش بازی کنم که همه چیز مرتبه. فکر به این که دیگه چیا تو گذشته مهران بوده ولم نمیکرد. همش به خودم دلداری میدادم که گذشته مال گذشته بوده و باید الانش رو ببینم. الانی که سر به راهه. ولی این فکر مثل خوره داشت شونمو میخورد. مهران تا عصر نیومد سراغم. خودشم روی کاناپه خوابش برده بود. مثلا اولین شبی بود که خونمون بودیم و فکر میکردیم خیلی رویایی تر از این باشه. رفتم تو آشپزخونه تا چای دم کنم. سردرد بدی داشتم. همه چیز بوی نوعی میداد. لبخند تلخی نشست رو لبم. چرا همه چی اینجوری شد یهو؟ اون از سفر ماه عسلمون که از روز اول به کاممون زهر شده بود. اینم از اولین روزمون تو خونه مشترکمون. مهران پشت سرم اومد تو آشپزخونه و گفت شام چی میخوری عزیزم که بگیرم؟ بدون اینکه نگاش کنم گفتم هیچی. کلافه گفت لاله جانم چرا اینجوری میکنی؟ اگه حرفی داری حرفتو بزن، نذار بمونه تو دلت. به خدا که این رفتارای بچگونه‌تو درک نمیکنم. با حرص برگشتم سمتش و گفتم بچگونه؟ آره من بچم. اگه بچه نبودم که چشم بسته همه ی حرفاتو قبول نمی‌کردم. گفتی از رفیق بازی خوشت نمیاد، گفتم باشه. با خودم گفتم به به چه جواهری گیرم اومده. نمیدونستم داری فریبم میدی. مهران یهو عصبی شد و گفت داخل چه فریبی؟ من خیلی وقت توبه کردم. چرا نمیفهمی؟ از وقتی هم با تو آشنا شدم سفت و سخت‌تر مراقب رفتارام هستم. کاش هیچ وقت بهت نمیگفتم. خوب نشون دادی که جنبه شنیدن حقیقت رو نداری. حرفاشو زد و رفت. چشمام پر از اشک شده بود. توقع داشتم مهران بازم حرف بزنه. بازم از اینکه پشیمونه بگه. ولی با این حرفش قلبم بیشتر شکست. بی خیال چای شدم و رفتم تو اتاق. با صدای بلند جوری گریه می‌کردم انگار دور از جون عزیزی رو از دست داده بودم. مهران بعد از 20 دقیقه اومد تو اتاق و با کلافگی گفت داخل چته تو لاله؟ گذشته اسمش روشه. گذشته است. به خاطر چیزی که گذشته و دیگه تکرار نشده داری اینجوری میکنی؟ با گریه گفتم اگه برعکس بود چی؟ راحت میگذشتی ازش. اگه میفهمیدی گذشته من مثل خودت بوده قربون صدقم میرفتی. جواب بده دیگه. مهران با اخم گفت چه غلطی کردم همه چی رو واسه تعریف کردم لاله. چه غلطی کردم؟ آخه چرا اصرار داشتی همه چی رو بهت بگم وقتی اینقدر بی جنبه بودی؟ چرا اصرار داشتی همه چی رو بدونی وقتی بعدش قرار بود این رفتار رو کنی؟ گناه من چیه که همه حقیقت رو بهت گفتم؟ گذشته مال گذشته است دیگه. اینقدر همش نزن.
با گریه گفتم ولی بازم نگفتی اگه منم بیام گذشتم رو برات تعریف کنم و توش همون چیزایی باشه که تو گذشته تو بوده، مشکلی نداری باهاش؟ فکش منقبض شد. با عقل خیره مونده بود بهم. چند دقیقه ای تو سکوت سپری شد تا بالاخره مهران سکوت شکست و گفت نه، مشکلی ندارم اگه خودت بهم گفته باشی. پوزخندی زدم و گفتم الان مثلا خودت بهم گفتی اگه نمیرفتیم شمال اون اتفاق نمیافتاد، واسم میگفتی؟ یکی من میگفتم، یکی مهران. نمیدونم چرا این مسئله برام حل نمیشد تو ذهنم. اون شب بدون اینکه به نتیجه‌ای برسیم گذشت. صبح که بیدار شدم خبری از مهران نبود. دلم گرفت. احساس می‌کردم همه چی داره از کنترلم خارج میشه. نیم ساعتی از بیدار شدنم گذشته بود که صدای گوشی مهران بلند شد. تعجب کردم. کلی دنبال صدا گشتم تا داخل یکی از چمدونا پیداش کردم. یادم اومد موقع برگشت از پاسگاه مهران بی‌حوصله گوشیشو انداخت توی یکی از چمدونا و یادش رفت بعد از اومدنمون در بیاره. رفتم سراغش. شماره سیو نشده بود. تا خواستم جواب بدم قطع شد. چند دقیقه بعدش یه پیام اومد واسش. پیام از همون شماره بود. نوشته بود پیاممو دیدی؟ زنگ بزن مهران. آزیتا. احساس کردم قلبم داره از حلقم بیرون میزنه. تنها آزیتایی که میشناختم دخترمه مهران بود که فقط یه بار دیده بودمش. حتی عروسیمونم نیومده بود. شماره‌شو برداشتم و گوشیو پرت کردم تو چمدون و سعی کردم به چیزای مثبت فکر کنم. شاید میخواست به خاطر نیومدن عذرخواهی کنه. شاید کارش داشته و میخواسته احوالپرسی کنه. مدام به خودم میگفتم آروم باش لاله. وضع رو از این بدتر نکن. یکم آرومتر شدم ولی ته دلم هنوز یه حس آزاردهنده‌ای داشتم. مادرم از شب قبل مدام زنگ میزد بهم ولی جوابشو نمیدادم. میترسیدم بیان و بفهمن چقدر میونمون شکرابه. واسه همین دیگه نمیشد بیشتر از این جوابشو نداد. گوشیمو برداشتم و به مادر خودم و مهران زنگ زدم و بعد از کلی دلجویی قرار شد شب بیان خونمون. نمیدونستم مهران کجاست. گوشیشو که نبرده بود. سعی کردم اون روز سرم رو با پخت و پز و تدارک دیدن گرم کنم. درست 2 ساعت بعد بود که مهران اومد. سلام زیر لبی داد و رفت تو اتاق. دو دل بودم که بگم یا نه. در نهایت رفتم در اتاق و بدون در زدن در رو باز کردم. با همون لحن سرد گفتم امشب خانواده هامون شام میان اینجا. پوزخندی زد و گفت میان که روابط عاشقانه من و تو رو ببینن؟ با غیظ گفتم نه، میان ازت تشکر کنن که چقدر صادق و راستگو بودی. مهران تیشرتی که برداشته بود به پوشه را پرت کرد رو تخت و اومد سمتم و با حرص گفت داخل من چی به تو بگم؟ تو خودت یه خطایی بکنی بعدش توبه کنی باز میای راجع بهش صحبت کنی؟ میای به عالم و آدم بگی آهای من خطاکاری هستم که توبه کردم. دارم میگم خیلی وقت توبه کردم. دیگه با آدمای بد نگشتم. با رفیق ناباب نگشتم. دیگه لب به سیگار نزدم. چیه؟ کم اینا؟ خدا با اون عظمتش میبخشه. اون وقت تو نه؟ داد زدم. بحث توبه نیست. بحث خطاکار بودنت هم نیست. بحث صداقت مهران. چرا نمیفهمی؟ تو جوری خودتو نشون دادی. فکر کردم پسر پیغمبری. گفتی اصلا اهل رفیق بازی و اینا نیستی. گفتی اصلا دوست نداری پای رفیق و اکیپ و اینا تو خونه باز بشه. گفتی از بوی دود متنفری و حالتو بد میکنه. گفتی اولین عشقتم و اولین دختری که تو زندگیته. منم گفتم وای ببین چه پسری نصیبم شده. شاهزاده سوار بر اسب سفید اومده سراغم. نگو قبلا ته همه چیو در آوردی. حرف من اینه اگه همه اینا رو از اول میگفتی چیزی کم میشد ازت. با اخم و جدیت ولی لحن آروم گفت اگه میگفتم بازم با هم ازدواج میکردی؟ سکوت کردم. یه قدم اومد جلوتر و دوباره سوالش رو تکرار کرد. با تردید گفتم نمیدونم. شاید. خیره شده بود تو چشمام. شاید دنبال جواب واقعی میگشت. تو مغزم اسم آزیتا پیچید. اخمام ناخودآگاه رفت تو هم. نمیدونستم بهش چیزی بگم یا نه. در نهایت سکوت کردم و از اتاق اومدم بیرون. تون مشغول تدارک دیدن بودم و سعی کردم یه شب به هیچی فکر نکنم. بعد از گرفتن دوش و رسیدم به خودم منتظر اومدن مهمونا شدم. مهران سرش تو گوشیش بود و اخماش حسابی تو هم. پوزخندی زدم و ته دلم گفتم لابد پیام آزیتا جونش رو دیده. دلم داشت میترکید ولی غرورم اجازه نمیداد حرفی بهش بزنم. مهمونا رسیدن و بعد از سلام احوالپرسی گرم و گیرا رفتم آشپزخونه که ازشون پذیرایی کنم. موقع رفتن اما با لحن صمیمانه‌ای گفتم مهران جان عزیزم میای کمک؟ مهران با چشمای گرد شده نگام کرد و سری اومد آشپزخونه.
و بدون اینکه نگاهش کنم ظرفا رو دادم دستش و خودمم بعد از برداشتن سبد میوه رفتم تو حال. خوشم نمیومد کسی از اختلافاتمون بویی ببره. واسه همین اون شب براشون سنگ تمام گذاشتم و با مهران حسابی گرم گرفتم. وقتی کنارش بودم حس می‌کردم بیشتر از قبل عاشقشم و به حضورش نیاز دارم. ولی وقتی اسم آزیتا و حرفای مهران تو گوشم میپیچید ناخودآگاه ازش فاصله میگرفتم. وسط مهمونی بودیم که گوشی مهران زنگ خورد. با یه ببخشید رفت تو اتاق. به سختی لبخند زدم و به مهمونا تعارف زدم. یه حس غریبی بهم میگفت داره با آزیتا صحبت میکنه. گوشیم روی اوپن بود. به بهونه سر زدن به غذا رفتم تو آشپزخونه و شماره آزیتا رو گرفتم. حدسم درست بود. خطش اشغال بود. احساس کردم دنیا دور سرم میچرخه. چند دقیقه‌ای تو آشپزخونه نشستم تا حالم جا بیاد. صدای قهقهه مهمونا نشون میداد نقشمو خیلی خوب بازی کردم. ولی صدای قلبم که نامنظم میزد چیز دیگه ای میگفت. یه لبخند کذایی نشوندم روی لبم و رفتم پیششون. بعد از چند دقیقه مهرانم اومد. ناخودآگاه ازش پرسیدم کی بود عزیزم؟ انگار سوال همه بود چون جمع ساکت شدن و همه به مهران نگاه کردن. خدا میکردم راستشو بگه چون نمیخواستم دیگه نتونم بهش اعتماد کنم. مهران بعد از یه مکث کوتاه گفت یکی از رفیقان بود. عروسی نتونسته بود بیاد زنگ زده بود عذرخواهی کنه. چشمامو با درد بستم و باز کردم. مهران به هم نگاه نمی کرد. اصلا نمیفهمیدم چجوری غذا کشیدم واسه مهمونا و در جواب تشکر و حرفاشون چه جوابی دادم. فقط میدونستم مردم تا اون مهمونی تموم شد. بعد از رفتنشون دیگه خبری از نقاب بی‌تفاوتی که زده بودم به صورتم نبود. مهران با لبخند رو به من گفت ممنونم عزیزم بابت امشب. هم دستپختت معرکه بود هم خودت خیلی خوشگل شده بودی. زیر لب خواهش میکنم میگفتم و رفتم تو اتاق. دلم میخواست گریه کنم ولی از طرفیم دلم نمیخواست یه آدم ضعیف و نقنقو از نظرش باشم. تصمیم گرفتم تا مطمئن نشدم هیچ تصمیمی نگیرم و هیچ حرفی نزنم. اون شب هر چقدر مهران خواست سر صحبت رو باز کنه و به هم نزدیکتر بشه ولی نتونست. انگار از وقتی با آزیتا حرف زده بود میخواست باها مهربونتر شه. هر کاری کردم نتونستم جلوی اشکامو بگیرم. خدا رو شکر مهران خوابیده بود و گریه بی صدای منو متوجه نمیشد. زندگیمون شروع خوبی نداشت و این موضوع خیلی عذابم میداد. فرداش که بیدار شدم مهران نبود. صبحونه روی میز آماده بود. اونقدر فکرم مشغول بود که میلی به خوردن نداشتم. شماره آزیتا مرتب تو ذهنم وول میخورد. باید سر از کارشون در می آوردم. توی تصمیم ناگهانی زنگ زدم به مادر مهران. بعد از سلام احوالپرسی گرم و تشکرش به خاطر مهمونی دیشب و یکم تعارف گفتم مادر جون دیشب خاله اینا رو دعوت نکردم. سش نشد. مادر مهران که حسابی از حرفم خوشش اومده بود با خنده گفت الهی قربون عروس خوشگلم بشم. نه جونم چه زشتی. تازه اونا باید عروس گل منو دعوت کنه. بعدش هم خواهرم درگیر دخترشه. زیاد وقت نداره عزیزم. با این حرف شاخکام فعال شد و گفتم دخترش یعنی آزیتا جون منظورتونه؟ چی شده مگه؟ مادر جون بی خیال گفت آره جونم آزیتا خیلی وقت بود دنبال کارای مهاجرتش بود. الان درست شده و میخواد بره. فکر کنم تا آخرای ماه یه مهمونی هم بده. ته دلم ذوق کردم. دلیلشو نمیدونستم ولی حسابی از اینکه قرار بود بره خوشحال شدم و با انرژی از مادر شوهرم خداحافظی کردم. پس شاید برای خداحافظی زنگ زده بود یا شاید برای اینکه از مهران سوالی چیزی داشته. ولی پس چرا مهران دروغ گفت؟ میتونست خیلی راحت بگه دختر خالمه. شاید به خاطر ناراحتی من چیزی نگفته. مغزم از این همه سوال در حال ترکیدن بود. ولی همین که میدونستم قراره بره آرومم میکرد. چون اصلا دلم نمیخواست به یکی که از قضا نزدیکم هم هست دائم شک داشته باشم. هرچند که اگر مهران دلمو قرص میکرد دیگه از این خبرها نبود. مهران که اومد یه سلام ساده داد و رفت دوش بگیره. لبخند تلخی زدم به این همه سردی بینمون اونم روزای اول زندگی و ناخودآگاه سمت گوشیش کشیده شدم. رمزشو بلد بودم. رفتم توی پیاماش. بازم از آزیتا پیام داشت. براش نوشته بود امروز ساعت 6 همونجای همیشگی منتظرتم. دستام میلرزیدن. قلبم شکست وقتی دیدم مهران در جوابش نوشته اوکی 6 اونجا. هنوز یه هفته از ازدواجمون نگذشته بود. مهران کی بود؟ این همون مهرانی بود که من میشناختم. دلم میخواست زار بزنم
اما وقتی واسه گریه زاری نداشتم. باید سریع عمل میکردم. گوشیشو گذاشتم سر جاشو، سعی کردم به روی خودم نیارم که چی دیدم. تا ساعت 6 من مردم و زنده شدم. ناهارمون همون باقی مونده غذای دیشب بود. چی فکر میکردم و چی شد؟ با خودم میگفتم روزای اول زندگی فقط غذای مورد علاقه مهران رو درست میکنم. ولی الان چی؟ حتی حوصله یه چای دم کردن رو هم نداشتم. ساعت 5:30 مهران زد بیرون. سری شال و کلاه کردم و منم پشت سرش رفتم. تا آژانس اومد یکم طول کشید، ولی پیداش کردیم. رفت توی یه کافی شاپ قدیمی. قلبم از شدت تپش محکم به دیواره سینم میکوبید. پول آژانس رو حساب کردم و رفتم پشت شیشه یه کافه. لازم نبود چشم بگردونم، چون نزدیک در بودن. جوری وایسادم و پناه گرفتم که به هم دید نداشته باشن. با دست لرزون گوشی رو در آوردم و فیلم گرفتم. اما دستم اونقدر میلرزید که نمیدونستم گرفته یا نه. ولی هر جوری بود اون لحظه رو ثبتش کردم. چشمام پر از اشک بودن و قلبم پر از درد. آزیتا با لبخند مهران نگاه میکرد. و مهران رو نمیدونم، چون پشتش من بود و نمیدونستم از همون نگاه‌های عاشقانه‌ای که به من میندازه داره به آزیتا میندازه یا نه. یکم که گذشت کم کم لبخنده آزیتا محو شد و اخم نشست بین ابروهاش. نمیدونستم دارن راجع به چی حرف میزنن و همین آزارم میداد. اما کمی بعد متوجه شدم بحثشون بالا گرفته، تا جایی که آزیتا کیفشو برداشت بره. ولی مهران به کیفش چنگ زد و اجازه نداد. احساس میکردم چنگی که مهران به کیفش زده به قلب من زده. دستم رو روی قلبم مشت کردم و حتی یه لحظه چشم ازشون بر نمی داشتم. کمی صحبت کردن و این بار نوبت مهران بود که از جاش بلند شد. انگشت اشاره‌ش رو سمت آزیتا گرفت و انگار داشت با تهدید باهاش حرف میزد. دیگه از لبخندای پر از عشق آزیتا هم خبری نبود. گیج شده بودم از کاراشون. مهران اومد سمت در. آزیتا دستش رو روی پیشونیش گذاشته بود و کلافگی از سر و صورتش میبارید. سر قایم شدم تا مهران منو نبینه. خیلی زود سوار ماشینش شد و رفت. آزیتا هم 5 دقیقه بعد اومد بیرون و پیاده داشت میرفت سمت مخالف من. ناخودآگاه پشت سرش راه افتادم. گوشیم تو کیفم زنگ میخورد. مهران بود. قدمو آهسته تر کردم و جواب دادم. سخت بود که هر چیزی که دیده بودم و بروش نیارم، ولی هر جوری بود خودمو کنترل کردم. با تعجب پرسید: کجایی لاله؟ خونه نیستی؟ با بیخیالی ساختگی گفتم: نه، اومدم بیرون یه هوایی بخورم. چطور مگه؟ چند ثانیه‌ای مکث کرد و گفت: کجایی بیام دنبالت؟ باید باهات حرف بزنم. یهو دلم لرزید. هرچی فکر منفی بود اومد سراغم. نکنه راجع به آزیتا باشه. نکنه چیزی از گذشته‌اش جا مونده. اونقدر درگیر افکارم شدم که یادم رفت جواب مهرانو بدم. بعد کلی صدا زدن با دادش از جا پریدم. کجایی لاله؟ چرا حرف نمیزنی؟ سری گفتم: بیا پاساژی که برای عروسیمون ازش خرید کردیم. و قطع کردم. آزیتا ازم دور شده بود. بیخیالش شدم و خودم سری با یه تاکسی رسوندم به پاساژ. با دیدن مغازه هایی که ازش با کلی عشق و امید خرید کرده بودیم، لبخند کمرنگی نشست روی لبم. ته دلم از خدا خواستم زندگیمونو حفظ کنه. خیلی زود دچار چالش شده بودیم و نمیخواستم به همین راحتی زندگیمو از دست بدم. هرچند با دلخوری شروع کرده بودیم، ولی نمیخواستم با دلخوری ادامه پیدا کنه. فقط میخواستم چیزی بین من و مهران و آزیتا نباشه تا بتونم دلمو راضی کنم. صدای مهران از پشت سرم اومد. برگشتم سمتش. لبخند کمجونی زد و با خستگی گفت: قبل از مراسم این همه خرید کردیم. باز چیزی جا مونده اومدی اینجا؟ پوزخندی زدم و گفتم: آره، جا مونده. اومدم دنبال دلخوشی و حس اون روزامون. مهران سرشو انداخت با اینو چیزی نگفت. دوشا دوشه هم تا ماشین رفتیم. دل تو دلم نبود ببینم چی میخواد بگه. یکم که رفتیم گفت: لاله، من یه چیزی رو بهت نگفتم. آب دهنمو به سختی و با استرس گورد دادم و گفتم: چیو؟ مثل همون مرتبه قبل که میخواست شروع کنه به حرف زدن، دوباره دستاشو دور فرمون مشت کرد و با صدایی که تردید توش موج میزد گفت: راستش قبل از تو، یعنی اون وقتا که من یه آدم دیگه بودم، قرار بود با دختر خالم ازدواج کنم. احساس کردم از یه بلندی پرت شدم پایین. نمیدونستم چی بگم و فقط چشم دوخته بودم به دهن مهران و حرفایی که قرار بود ازش بیرون بیاد. بعد از یه مکث کوتاه ادامه داد: اون موقع ها فکر می‌کردم آزیتا بهترین گزینه است واسه من، چون اونم اهل مهمونی و رفیق بازی و
همه اون کارای خلافی که من میکردم بود. با خودم میگفتم پایست، با هم عشق و حال میکنیم. حتی اون روز تو ویلا، چطور بگم، تو ویلا آزیتا هم بود. دستام میلرزیدن. از شنیدن چیزایی که تو فکرم بود وحشت داشتم. میترسیدم. دلم میخواست بهش بگم بس کن، ولی نمیتونستم. انگار زبونم تو دهنم نمیچرخید. که مهران ادامه داد. چند تا از بچه‌ها با دوست دختراشون اومده بودن. من بهت دروغ گفتم که فقط اشکان با دختر اومده بود، ولی اشکان زیاده روی کرد و یه گوشه تمرگید. بچه‌های دیگه هم که سر و گوششون میجنبید شروع کردن به تیک زدن با دختره و من دقیقاً از همون ماجرای ویلا به بعد رابطم با آزیتا به مشکل خورد. انگار یکی یه پت کوبی تو سرم و گفت بیدار شو. این زندگی که تو میخوای، که ناموستو بیاری بین کسایی که اسمشونو گذاشتی رفیق، اون وقت اونا منتظر باشن تو کله پا بشی و برن سراغ ناموست. وقتی از شمال برگشتیم با آزیتا گفتم دیگه دور این کارا رو خط کشیدم. گفتم اونم بهتره سر عقل بیاد. انگار تازه فهمیدم داشتم چی کار میکردم. اما آزیتا سفت و سخت بود و دوست نداشت کسی بهش امر و نهی کنه. واسه همین گفت زندگی خودمه، به خودم مربوطه، نمیخوام مثل تو امول بازی در بیارم. و اینطور شد که با هم کات کرد. راستش رو بخوام بگم خیلی برام مهم نبود، چون میخواستم از هر چیزی که منو به زندگی گذشتم وصل میکرد فاصله بگیرم. دوستای جدید پیدا کردم و تفریحات جدید. کوه میرفتم، باشگاه میرفتم. به صورت جدی دنبال کسب و کار و درآمد افتادم و اونقدر دورم و پر کردم و سرم و شلوغ که دیگه هوس کارای گذشته رو نکنم. بعدم که خدا تو رو به هم هدیه داد و من مزد توبه‌مو ازش گرفتم. با چشمای اشکی گفتم من تاوان کدوم کارامو از خدا گرفتم. با تعجب گفت لاله، با من بودن تاوانه؟ آره لاله. با داد گفتم هر غلطی خواستی کردی، اون وقت دختر آفتاب مهتاب ندیده میخواستی. حالا میگی من مزد توبت بودم. این به اصطلاح مزد حق نداشت بدونه داره با کی ازدواج میکنه. حتی الانم مطمئنم داری یه چیزایی رو پنهون میکنی. مطمئنم. دستی به پیشونیش کشید و گفت بی خیال لاله، بی خیال. پوزخندی زدم و گفتم چرا بی خیال؟ بگو رفتی کافه با آزیتا جونت و یاد ایام خوش گذشته کردید. با این حرفم یهو محکم روی ترمز زد. سرم داشت میرفت تو شیشه. صدای دادش با صدای بوق ماشینای عقبی یکی شد. چی؟ تو تعقیبم میکنی؟ آره؟ مثل خودش با داد و هوار گفتم آره. وقتی شوهرم تو جمع گوشی به دست میره تو اتاق و با دوست دختر قبلیش صحبت میکنه تعقیبش میکنه. وقتی کافه قرار میذاره و به خودش میرسه بعد میزنه بیرون تعقیبش میکنه. وقتی زندگیمونو با دروغ شروع کرده تعقیبش میکنه. چون تو هم اگر بودی همین کارو میکردی. حتی شاید بدتر. مهران بغل خیابون پارک کرد و با کلافگی گفت ای خدا، نمیدونم چرا هگن میزنم. نمیدونم چرا وقتی فکر میکنم دارم بهترین کارو انجام میدم همیشه برعکسش میشه. به خدا قسم میخواستم با آزیتا صحبت کنم تا دست از سر زندگیمون برداره. همین لاله، من فقط نمیخوام تو رو از دست بدم عزیزم. اون میخواست قبل از رفتنش بازم شانسش رو امتحان کنه. گفتوهاش آزم بشم و برم. اما من با تندی بهش فهموندم تو زندگیمون رو دوست دارم. اگه بگم نسوختم دروغ گفتم. تموم تنم با شنیدن این حرف لرزید، ولی سعی کردم به روی خودم نیارم. تلختر از قبل خندیدم و گفتم با پنهون کاریات از دستم میدی مهران. شک نکن، وقتی نتونم دیگه بهت اعتماد کنم دیگه زندگی کردنمون در کنار هم فایده‌ای نداره. من از پشت شیشه دیدمتون، خنده های آزیتا رو، اشوهاشو، حتی گرفتن بند کیفش. سری گفت به خدا اونجوری که فکر میکنی نیست. آزیتا یه چیزی گفت میخواست سری بره، ولی خواستم صبر کنه حرفای منم بشنوه. تو حرفاش گفت امیدوارم همه زندگیت مثل ماه عسلت بهت خوش بگذره. واسه همین بهش شک کردم که از کجا خبر داره. سر همین کیفشو گرفتم که بشینه. بعدش هرچی سوال کردم پیچون، ولی حتم دارم از همه چیز خبر داره. لاله جان، بمون کنارم تا با همین بحرانو بگذرونی. باور کن دیگه هیچی نیست که ازت پنهون کرده باشم. آخ که دلم داشت میترکید. زندگی آروم و عاشقانه‌ای که تصور میکردم داریم توی شب همش دود شد و رفت هوا. اعتمادی که به مهران داشتم، ماه عسلمون، پایه های زندگیمون داشت از دست میرفت. چیزی نگفتم و تا خود خونه بی حرف از پنجره بیرون رو تماشا کردم. باید خوب فکر میکردم.
قرار بود آخر هفته بریم خونه مهرانینا برای پاگوشا. با اینکه اصلا حوصله نداشتم، ولی وقتی شنیدم آزیتا هم هست انرژی گرفتم. نباید میدون و واسش خالی میکردم. بهترین لباسم رو پوشیدم و یه آرایش ملایم و تو چشم روی صورتم انجام دادم. تو کل راه مهران ازم تعریف کرد. حتی چند باری گفت اگه فکر میکنی اذیت میشی کنسلش کنم. ولی من با قاطعیت گفتم اون کی هست که بخواد منو اذیت کنه؟ اما حقیقتا دروغ میگفتم. حضورش، اسمش، حتی یادش منو عصبی میکرد. وقتی رسیدیم یه لبخند کذایی نشوندم روی لبم و دست مهرانو گرفتم. مهران آهی کشید و چیزی نگفت. میدونست همه این کارام نقش بازی کردنه. وقتی وارد شدیم برخورد پدر و مادر و خواهر مهران اونقدر خوب و مهربون بود و استقبالشون ازمون قشنگ بود که ناخودآگاه واقعی ترین لبخند نشست روی صورتم. خاله مهران و آزیتا دورتر ایستاده بودن و نگامون میکردن. مستقیم رفتم سمتشون و با لبخند دستم رو به روشون گرفتم. خالش هرچند سرد ولی با لبخند تبریک گفت. اما آزیتا حتی از روی اجبارم لبخند نزد. با چشمای قرمز و غمی که معلوم بود توش اغراق شده دستمو به سردی گرفت. ولی همین که سلام داد دستش جلوی صورتش گرفت و با گریه رفت توی یکی از اتاقا. با چشمای گرد شده به این صحنه نگاه می‌کردم. خاله مهران دنبالش راه افتاد. مادر مهران اما با اخم رفتنشون نگاه می‌کرد. پدرش اما زودتر به خودش اومد و گفت برید بشینید بابا جان. خیلی خوش اومدین. این آزیتا یکم احساساتیه. دم رفتنش هم هست واسه همین اینجوری شده. شما ببخشید. زیر چشمی به مهران که با حرص گوشه لبشو می‌جوید نگاه کردم. با لبخند نیمبندی رفتم نشستم روی مبل. جو خونه برعکس لحظه ورودمون خیلی سنگین شده بود. خاله مهران بعد از یه رو با صورتی اشکی اومد بیرون. مستقیم اومد و جلوی مهران وایساد و گفت فکر نمی کنی یه عذرخواهی به ما بدهکاری؟ بچه من داغون شده. اون وقت تو خوشخوشانته. به خاطر تو داره مهاجرت میکنه. داره خودشو از ما میگیره. پاشو برو باهاش حرف بزن. پاشو دیگه. دلم میخواست داد بزنم. ولی هنوز برای عکس‌العمل زود بود. با آرامش و تعجب پرسیدم چی شده خاله جون؟ اینجا چه خبره؟ مادر جون شما بگید. این الان یعنی مهمونی پاگوشاست؟ مهران با اخم گفت چی میگید خاله؟ به من چه؟ آزیتا از بچگی دوست داشت بره خارج. حالا هم ویزاش اومده میخواد بره. کجای این ماجرا منم؟ یه چیزی بینمون بود تموم شد و رفت. خالش یهو پرید وسط حرفش. تو تمومش کردی. دختر دست گلمو به خودت وابسته کردی و راحت ولش کردی. حالا میگی من چی کارم؟ اونقدر یهو کفری شدم که بی مقدمه کیفمو برداشتم و رفتم سمت در خروجی. مهران وحشت زده پشت سرم دوید. خالش اما ولکن نبود و با داد گفت کجا؟ میگم برو ازش عذرخواهی کن. اون وقت رو فرار میکنی. مهران با جدیت برگشت سمت خالش. خاله جان احترامتون واجبه ولی دخترتون رو خیلی لوسوار آوردید. بهتره بهش بگید از این مسخره بازی‌ها دست برداره. لاله هم همه چیزو میدونه. من چیز پنهونی از کسی ندارم. پس بی خود ادای آدمای احساساتی رو در نیاره. و دستمو گرفت و با هم از خونه اومدیم بیرون. هر چقدرم پدر و مادر و خواهرش اصرار کردن و التماس و عذرخواهی، مهران زیر بار نرفت. دروغ چرا؟ از حرفای مهران احساس خوبی گرفتم. این که میتونم بهش تکیه کنم. این که هنوز چیزی برای جنگیدن و حفظ این زندگی وجود داره. مهران راه افتاد ولی خونه نرفت. نمیدونم کجا میرفت. چون منم نمیخواستم مقصد خونه باشه. بعد از نیم ساعت رسیدیم به بالای کوهی که همیشه موقع دوستیمون میرفتیم. پیاده شد و به ماشین تکیه داد. منم پیاده شدم و رفتم کنارش. مهران با ناراحتی گفت لاله میدونی تو ماه اصلمون با خودم چی گفتم؟ سکوت کردم و اون ادامه داد. گفتم خدایا چرا باید این همه اتفاق واسه ما بیفته آخه؟ ولی وقتی دقیق فکر میکنم میبینم همه اینا به خاطر تو بوده لاله. خدا میخواسته همین اول زندگی بفهمی داری با کی زندگی میکنی. یه چیزی رو میخوام رک بهت بگم. اینکه اگه این اتفاقات نمیافتاد اصلا دلم نمیخواست بفهمی چیا تو گذشتم بوده. ولی الان دیگه راحتم. دیگه سبکم و میخوام قسم بخورم هیچی رو ازت پنهون نمیکنم. برای همینم وقتی رفتم سر قرار با گوشی صدای خودم و آزیتا رو ضبط کردم تا بعدم بهت بدم گوش کنی. با بهت بهش نگاه میکردم. گوشیشو گرفت سمتم. با تردید گرفتم و پلی کردم.
بعد از سلام و احوالپرسی معمولی آزیتا شروع کرد از خاطراتشون گفتن. اشک میریختم و گوش میدادم. مهران بهش گفته بود من و زندگیمونو خیلی دوست داره. گفته بود عاشق منه. گفته بود عاشق زنمم. ولی آزیتا با پوزخند گفته بود اگر عاشقش بودی الان اینجا نبودی. مهرانم با تندی گفته بود فقط اومدم شر تو رو از سرم کم کنم دختر خاله. یکی آزیتا میگفت یکی مهران. آخرش آزیتا گفت از این رفتارت خیلی پشیمون میشی مهران. منو خیلی دست کم گرفتی. زندگیت بهت خوش بگذره. مثل ماه عسلت. بعد از 2-3 بار گوش دادن حرفاشون گوشیشو بهش پس دادم. مهران با دقت نگام کرد. نمیدونم چرا ولی دیگه دلخوری حس نمی‌کردم. بعد از مدت‌ها خودمو انداختم تو آغوش پرمهرش و گریه کردم. اونم دستاشو محکم دورم حلقه کرد و قربون صدقم میرفت. با فین گفتم دیگه هیچی رو ازم پنهون نکن مهران. نمیخوام اعتمادمو بهت از دست بدم. مهران در حالی که موهامو نوازش میکرد آروم گفت من دیگه غلط بکنم خانومم. قول میدم. ولی یه چیزی خیلی ذهن منو مشغول کرده بود. آزیتا قصه ماه عسلمون رو از کجا میدونست؟ سوالمو به زبون آوردم و مهران با کلافگی گفت خودمم خیلی بهش فکر میکنم ولی به نتیجه نمیرسم. یه چیزی ته ذهنم بود ولی نمیدونستم به زبون بیارم یا نه. یکم حرفمو مزه کردم و با تردید گفتم مهران تو فکر نمی کنی دیدن داداشای دختر اتفاقی نبوده؟ مهران اخماشو تو هم کرد و گفت خیلی بهش فکر کردم ولی آزیتا که خبر نداشت ما میریم سفر. اصلا اونا رو از کجا میشناخته؟ آزیتا اصلا مراسممونم نیومد. با شک گفتم خب همین دیگه. چرا مراسممون نیومد؟ اون اگه میخواست ما رو با هم نبینه امروز هم تو مراسم پاگوشا نمیومد. جفتمون فکرمون مشغول شده بود. آزیتا تبدیل شده بود به یه معمای حل نشدنی تو ذهنمون. فردای اون روز صبح اول وقت بود که مادر مهران بهم زنگ زد و بابت اتفاق روز قبل کلی از هم عذرخواهی کرد. بعدش هم دوباره ما رو واسه شام دعوت کرد. دلخور بودم ولی گناه مادرش چی بود؟ واسه همین با روی باز قبول کردم. حق این زن مهربونی نبود که بخوام تلافی کارای خواهر و خواهرزادش رو سرش در بیارم. این بار وقتی رفتیم نه خبری از آزیتا بود نه مادرش. خودمون بودیم و الحقم خیلی بهم خوش گذشت. آخر هفته هم قرار بود خونه مامانم بریم و من خوشحال بودم از اینکه دورمون شلوغه و یکم از این فکر و خیال بیرون میایم. با مهران خوب بودیم ولی دروغ چرا؟ هنوزم ته دلم مثل قبلا باهاش نبود. نمیدونم شاید تصویری که ازش ساختم چیز دیگه ای بود و من عاشق یه مهران دروغین شده بودم و حالا بعد از عروسی باید سعی میکردم عاشق یه مدل دیگه از مهران بشم. هرچند که نه تو دوران دوستیمون نه تو دوران عقد و نه حتی بعد از عروسی هیچی ازش ندیده بودم که بگم مهران برگشته به روزای قبلش. ولی بازم دلم باهاش انگار صاف نمیشد. به ظاهر همه چیز انگار داشت به آرامش قبل برمیگشت ولی همینجوری نموند. چند روز بیشتر به رفتن آزیتا نمونده بود که یه روز گوشیم زنگ خورد. شماره غریبه بود. معمولا شماره هایی که نمیشناختم و جواب نمیدادم ولی اون روز یه حسی بهم گفت جواب بدم. با شنیدن صدای آزیتا از اون ور خط صاف سر جام نشستم. نمیدونم چرا همه چیزش بهم استرس وارد میکرد. با لحن طلبکاری گفت سلام آزیتا باید ببینمت. مثل خودش گفتم سلام که چی؟ ادامه گریه هات مونده باید ببینم و پوزخند زدم. هرس خوردنش از صدای نفساش و سکوتش مشخص بود و با عصبانیت گفت گریه هر کسی میره دنبال لیاقتش. قبل رفتنم میخوام باهات مفصل حرف بزنم. امروز ببینمت. گوشه لبمو گاز گرفتم. از اینکه دوباره ببینمش حس بدی به هم دست میداد ولی باید یه بار واسه همیشه این موضوع حل میشد. واسه همین گفتم اوکی کجا؟ آدرس همون کافه ای رو داد که با مهران رفته بود. معلوم بود برنامه ها داره واسم. منم استقبال میکردم. به مهران چیزی نگفتم. میخواستم یه بار واسه همیشه تکلیف این قضیه رو روشن کنم. به خودم بیشتر از حد معمول رسیدم و راهی شدم. دقیقاً روی همون میز نشسته بود و منتظر من. سعی کردم استرسی که دارم و پنهون کنم. رفتم نشستم روبروش و زیر لب سلام دادم. با لبخند موزیانه‌ای گفت سلام عروس خانم. چیزی میخوری؟ پشت چشمی نازو کردم و گفتم واسه خوردن نیومدم. حرفاتو بگو میشنوم. لبخندی زد و گفت اوه چه عجول. اوکی
پس میرم سر اصل مطلب. اشتباه کردی، قبل از ازدواج تحقیق نکردی عزیزم. میدونستی چند روز پیش درست جایی که تو نشستی کی نشسته بود؟ دستمو زدم زیر چونم. انگار که داشتم از خیال با فیش لذت میبردم و گفتم نه. کی نشسته بود؟ پیروزمندانه و مغرور گفت شوهر جونت. آره عزیزم، درست شنیدی. تعجب نکن. من و مهران هنوز همدیگر رو دوست داریم. البته اگه تو این وسط نبودی قطعاً تا الان از این کشور رفته بودیم. بعدم نوچی کرد و ادامه داد عزیزم، چرا نتونستی شوهرتو پابند خونه کنی که همون روزای اول ازدواج نیاد با عشق سابقش کافی شاپ؟ به جای هرس خوردن خندم گرفته بود، ولی خودمو کنترل کردم تا ببینم چیا قراره بگه. سکوتمو که دید ادامه داد شوکه شدی؟ نه، تازه اولاشه. صبر کن، اصل حرفام مونده. من و مهران تصمیم گرفتیم با هم از کشور خارج بشیم. خودش به هم پیشنهاد داد یه مدت سفرمو عقب بندازم تا اونم بتونه تکلیف تو رو روشن کنه و با هم بیاد. اگه عاشق مهرانی بهتره خودت بدون اینکه بهش حرفی بزنی کارشو راحت کنی و از زندگیش بری بیرون. بذار نفس بکشه. بذار زندگی کنه. اون آرزوش مهاجرت بود، ولی حالا تو یه مانع بزرگ هستی براش. فکر کردی ادامه زندگیت چجوری میگذره؟ یه چیزی بدتر از ماه عسلت میشه دیگه. به اینجای حرفش که رسید سکوت رو جایز ندونستم و با شک پرسیدم یادم نمیاد تو رو با خودمون برده باشیم که بدونی خوش گذشته یا نه. جا خورد ولی خیلی زود خودش رو جمع و جور کرد و گفت مهران واسم گفت چقدر بد بوده واسه‌تون، خصوصا که داداشای مهسا هم گیرتون انداختن. چشمامو ریز کردم و گفتم مهسا؟ بی خیال گفت آره، دوست دختر اشکان دیگه. اون دوتا مردی که دیدی داداشای مهسا بودن که اشتباهی فکر کردن مهران همون اشکانه. همون اشکانی که باعث شد خواهرشون تا مرز از بین رفتن بره. دیگه مطمئن شده بودم همه چیز زیر سر آزیتا بوده. واسه همین شمرده گفتم همه اینا رو مهران بهت گفت؟ آزیتا با یه لبخند پیروزمندانه گفت پس از کجا میدونم؟ دوباره پرسیدم همه رو تو کافی شاپ بهت گفت؟ تکیه داد به صندلی و گفت بازجویی میکنی؟ یه مقداریش رو تو کافی شاپ گفت، یه مقداریش رو هم همون شمال که بودید. لبخند زدم و گفتم اگه زنگ بزنم مهرانم بیاد همین حرفا رو میزنی؟ یهو رنگش پرید ولی سعی کرد وانمود کنه آروم و گفت خب آره، مگه ترسی دارم؟ مثل خودش تکیه دادم به صندلی و با لبخند گفتم خب پس دیگه چاره ای نیست، باید از زندگیتون برم بیرون. به حرکاتم شک کرد. با چشمای ریز شده گفت یعنی به همین راحتی قبول کردی؟ گفتم مگه همینو نمیخواستی؟ خب منم دارم به حرفت گوش میدم دیگه. فقط یه شرطی دارم. با کنجکاوی پرسید چه شرطی؟ با کمال آرامش گفتم زنگ میزنم مهران بیاد اینجا. اگه بین من و تو رو انتخاب کرد من واسه همیشه از زندگیش میرم بیرون. ولی اگه منو انتخاب کرد تو واسه همیشه گورتو از زندگیمون گم میکنی. لرزش دستش محسوس بود. از عصبانیت صورتش سرخ شده بود و با حرص گفت معلومه که به خاطر عذاب وجدان تو رو انتخاب میکنه. چه شرط مسخره‌ای. خندیدم و گفتم وا عزیزم، پس چی کار کنم؟ بلند شد و گفت منو مسخره میکنی؟ بینیمو چین دادم و گفتم بشین بابا، بشین. من مثل مهران نیستم بند کیف تو بگیرم که نری. یهو با این حرفم شوکه شد. نشست و گفت چی؟ با جدیت گفتم اون روز که تو و مهران اینجا بودین منم بودم. پس بی خودی چرت و پرت به هم نباف. در ضمن وایسا یه چیزی واسط دارم. و گوشیمو در آوردم. داشت ضبط میکرد. بهش نشون دادم و گفتم تموم حرفات اینجا ضبط شده. میدونی جالبیش چیه؟ اینکه اون روز مهرانم صحبتاتون رو ضبط کرده بود و شنیدم چجوری ناامیدت کرد. با این حرفم اشک توی چشماش حلقه زد و با ناراحتی گفت داری دروغ میگی. میخوای حرص منو در بیاری زنی که؟ بلند شدم و گفتم میل خودتی که باور کنی یا نه. به هر حال باید میومدم و تو رو از این خیال خام نجات میدادم. ولی الان مشکل جدی دارم. باید ثابت کنی که دست تو با اون دوتا نره غول توی کاسه نیست. تو از چیزایی خبر داشتی که هیچ کسی جز من و مهران نمیدونست. باید واسهشون توضیحی داشته باشی. بی توجه به داد و هوارش رفتم بیرون. دروغ چرا؟ از درون میلرزیدم. ادای آدمای محکم رو در می آوردم
ولی هنوز ته دلم دلخوری و حس حسادت وجود داشت. سریع دربست گرفتم و رفتم خونه. تو راه زنگ زدم به مهران و همه چیزو واسش تعریف کردم. مهران از اینکه انقدر محکم برخورد کرده بودم راضی بود و خوشحال. اینو از صداش میفهمیدم. وقتی فهمید منم صداشو ضبط کردم خندید و گفت عروس خانم من خوب کار بلد شده ها. بیجون خندیدم و چیزی نگفتم. اون شب مهران بعد از شنیدن حرفای ضبط شده ی آزیتا اخماش رفت تو هم. مطمئنم کار خودش الاله. فقط نمیدونم چجوری اثباتش کنم. بعد از چند دقیقه فکرمو به زبون آوردم و گفتم مهران جان دیگه نمیخوام راجع به آزیتا و کاراش فکر کنم و وقت بذارم. به اندازه کافی اول زندگیمون عذاب کشیدم. بیخیالش رو. منم بیخیالش میشم. فقط بذار یکم آرامش به زندگیمون برگرده. مهران قبول کرد. چند روزی گذشت و زندگیمون داشت به روال طبیعی برمیگشت که بازم آزیتا گند زد به همه آرامشمون. روزی که داشت میرفت قبلش یه پاکت برام فرستاد. پاکتو که باز کردم یه نامه سخت جنین توش بود و یه نامه دیگه که با دستخط خودش نوشته شده بود. با دست لرزون نامه رو باز کردم. نوشته بود باشه تو بردی ولی خواستم دم آخری بدونی با کی داری زندگی میکنی. جدایی من و مهران به خاطر عدم تفاهم نبود. به خاطر همون چیزی بود که الان تو پاکت دیدی. مهران اصرار کرد بندازمش چون میگفت آبرومون میره. من که عاشق و شیداش بودم قبول کردم. ولی اون بعدش منو تنها گذاشت. الان که داری این نامه رو میخونی دیگه من ایران نیستم. زندگی خوبی واسه‌تون آرزو میکنم. آزیتا. حس کردم زیر پام خالی شد. با تمام وجود جیغ کشیدم و خدا رو صدا زدم. گوشی رو به سختی برداشتم و زنگ زدم به مهران. وقتی صدامو شنید فقط گفت الان میام و سری قطع کرد. 1 بار، 2 بار، 10 بار، 100 بار، 1000 بار. نمیدونم چقدر اون نامه رو خوندم ولی هر بار که میخوندم حالم بدتر میشد. مهران که اومد با دیدن حالم سکته رو زد. برگه ها رو از دستم گرفت و با چشمای گرد شده بهشون نگاه میکرد و هی زیر لب میگفت یا خدا این دیگه چیه؟ با رنگ و روی پریده ادامه داد تو رو قرآن لاله این اراجیفو باور نکنی یا به خدا همش چرت و پرته. ولی من اون لحظه دلم شکسته بود. به خودم که نمیتونستم دروغ بگم. تخم شک خیلی وقت بود تو دلم کاشته شده بود و هر بار داشت آبیاری میشد. میدونستم آزیتا از سر حسادت 1000 تا دروغ میتونه بگه. میدونستم چون 2-3 تا از دروغاشو خودم فهمیده بودم. ولی این مسئله دیگه شوخی بردار نبود. یعنی تا این حد حاضر بود آبروی خودشو ببره و دروغ بگه؟ نه، امکان نداشت. مهران اون وسط هرچی با هم حرف میزد و قربون صدقم میرفت من هیچی نمیشنیدم و فقط گریه میکردم. آخر سر کلافه گوشی رو برداشت و زنگ زد به خالش و هرچی از دهنش در اومد به آزیتا گفت. این خبر اما مثل باقی خبرها نبود. دهن به دهن چرخید و بزرگ شد. پای خانواده ها این بار به ماجرا باز شده بود. حتی خانواده من. نمیدونستم چه راهی درسته چه راهی غلط. نمیدونستم میتونم دوباره مثل قبل به مهران نگاه کنم یا نه. فقط میدونستم دیگه مثل قبل بهش اعتماد نداشتم. دیگه نمیدونستم کدوم حرفشو باید باور کنم کدومو نه. یه روز ازش خواستم چند روزی با هم کاری نداشته باشه تا من برم خونه مادرم. باید تو تنهایی به همه چیز فکر میکردم. خانواده مهران بارها و بارها اومده بودن و با هم حرف زده بودن و گفته بودن اصلا همچین چیزی نبوده. خود مهران کلی قسم خورده بود و گفته بود دروغه. کلی توضیح داده بود. گریه کرده بود. التماس کرده بود. حرفاش هم حقیقتا منطقی بود. ولی من اون لحظه منطق سرم نمیشد. 1 هفته کامل خونه پدریم موندم. حتی تا توی حیاتم نرفتم. فقط میخواستم درست حسابی فکر کنم. بدور از هر کس و هر چیزی. دلم اما تو اون روزا براش تنگ شده بود. ولی شک نمیذاش به زبون بیارمش. حتی جلوی مادرم. گفتم مادرم. چقدر تفلک اصرار داشت زودتر برگردم سر خونه زندگیم. میگفت زندگی تو سر هیچ و پوش خراب نکن. اینا همه دسیسه بوده. دروغ بوده. ولی پدرم میگفت باید درست فکر کنی و یه دل بشی. بعد تصمیم بگیری. کاری به حرف دیگرون نداشته باش. اون وسط مهرانم هر روز پیام میداد. زنگ میزد. دست گل میفرستاد. هدیه میفرستاد. ولی من جواب هیچ کدومو نمیدادم. بالاخره روز 7 اومد خونمون. ژولیده و داغون. با زیر چشمای گود افتاده و چشمای بیفروغ. همون چشمایی که عاشقش شده بودم. تا منو دید بدون اینکه به حضور پدر و مادرم توجهی کنه اومد سمتم و محکم بغلم کرد و من اونجا تازه فهمیدم که چقدر دلتنگ شدم.
چقدر دلتنگ خودش و آغوش امنش و بوی عطر تنش که به هم آرامش میداد. تو آغوشش گریه میکردم و گلایه هامو میگفتم. هر چی که تو دلم بود. اونم از دوری و دلتنگیاش گفت. تا شب موند و با هم حرف زدیم. پدر و مادرم هم کلی نصیحتمون کردن و میگفتن یه فرصت دیگه به هم بدید. و اینجوری شد که بالاخره برگشتم خونه. خونه‌ای که تا اومدیم توش زندگی کنیم همش غم و غصه و اتفاقای تلخ افتاد. طول کشید. ولی کم کم دوباره اعتماد بینمون شکل گرفت. کم کم غم و غصه جاش رو به شادی و عشق داد. رابطه خانواده مهران با خالش کامل به هم خورده بود و من از اینکه مجبور نبودم دیگه ببینمشون و یاد گذشته بیفتم خیلی خوشحال بودم. 6 ماهی گذشته بود و زندگی ما آروم و روی روال بود که یه خبر مثل بمب تو فامیل ترکید. آزیتا برگشته بود. دلیلشو کسی نمیدونست. ولی یه کلاغ 40 کلاغ شده بود که معلوم نیست اونجا چی کار کرده که دیپورتش کردن. کنجکاو بودم ولی دوست نداشتم مستقیم از کسی بپرسم. خیلی وقتا دلم میخواست برم پیشش. برم جلوش وایسم و کشیده این نثارش کنم. به خاطر دروغی که گفته بود. ولی بی خیالش میشدم. چندین بار خاله مهران از طریق این و اون به گوشمون رسونده بود که میخواد آشتی کنه. ولی هیچ کس میلی به این کار نداشت. حتی مادر شوهرم که خواهرش بود. چون میگفت زندگی پسرم و عروسم خیلی مهمتر از خواهرمه. داشتیم زندگیمونو میکردیم که کارما خودشو نشون داد و اتفاقی افتاد که مطمئن شدم هیچ عملی تو این دنیا بدون عکس‌العمل نمیمونه. حتی اگر خیلی زمان بگذره تا اتفاق بیفته. آزیتا خواستگار داشت و میخواست ازدواج کنه. اینا رو هم از خانواده دایی مهران شنیده بودیم. انگار آزیتا شیفته موقعیت و ثروت پسر شده بود و میخواست هر جوری شده باهاش ازدواج کنه. ولی یه مانعی این وسط بود. دایی مهران به هممون سفارش کرده بود که راجع به قضیه سقط جنین حرفی نزنن که این ازدواج به هم نخوره. با شنیدن این حرف پوزخند زدم. آزیتا میخواست با این کار زندگی من و مهران به هم بریزه. ولی داشت از همینجا ضربه میخورد. چون این خبر خیلی جاها پخش شده بود و متاسفانه یا خوشبختانه از طریقی که از فامیلای حسود به گوش خانواده پسر رسیده بود. اونا هم پا پس کشیده بودن. حال آزیتا دیدنی بود. یه روز که خونه اون یکی خاله مهران همگی دعوت بودیم، آزیتا و مادرش اومدن. دیدنش بعد از اون همه دوری همچنان به هم حس بدی میداد. خاله مهران با قیافه مظلومی که به خودش گرفته بود با کمال پررویی از مهران خواست بره تا با اون پسر حرف بزنه و بگه شایع است. از وقاحتشون ابروهام پرید بالا. باورم نمیشد. مهران اما با جدیت گفت: مگه وقتی دختر شما این دروغو ساخت تا زندگی من به هم بخوره کسی اومد بزنم بگی دروغه و شایع است؟ آزیتا با حرص و با چشمای اشکبار گفت: مهران، عقده‌ای بازی در نیار. من که میدونم از شدت حسادتی که نمیخوای بری و با بهروز صحبت کنی. پس دیگه الکی این چرت و پرتا رو نگو. مهران خندید و گفت: حسادت؟ به نظرت من با داشتن همچین فرشته‌ای که خدا بهم داده به مردی که میخواد تو رو بگیره حسادت میکنم؟ با این حرف مهران جمع به هم ریخته بود. همه پچ پچ میکردن. مهران آب پاکی رو ریخت رو دستشون و گفت: من به هیچ وجه با کسی صحبت نمیکنم. مهم زنم بود که بهش ثابت بشه دروغه که عاقل‌تر از این حرفا بود و بدون اینکه کسی باهاش حرف بزنه خودش فهمید این موضوع چرت محضه. دیگه مهم نیست بقیه چه فکری میکنن. و اینطور بود که آخرین تیر آزیتا هم به سنگ خورد. اوضاع که به هم ریخت و این حرفا رو که مهران زد بلند شدن که برن. اما همون لحظه من بلند شدم و جلوی آزیتا رو گرفتم و آروم گفتم: میگم آزیتا جون، نظرت چیه اون پاکتی که برام فرستادی رو بفرستم واسه آقا بهروزت؟ دندوناشو به هم سایید و گفت: تو این غلطو نمی‌کنی. یعنی حق نداری بکنی. دست به کمر شدم و گفتم: چرا اون وقت؟ انگیزه‌های لازمو دارم واسه انجامش. غرورش نمیذاشت التماس کنه. فقط با حرص و داد گفت: تو این کارو نمی‌کنی زنی که. این کارو نمی‌کنی. آخ که از دیدن داد و هوارش لذت می‌بردم. این اوج استیصالشو نشون میداد. مهران که اوضاع رو اینطوری دید جلو اومد و دستمو گرفت و آروم ازم خواست برم بشینم. اما من دیگه دست خودم نبود. دلم می‌خواست حالشو بیشتر از اون بگیرم. واسه همین مهران از همه عذرخواهی کرد و ازم خواست با هم برگردیم خونه. برگشتم خونه. اما خیلی زود بین همه پیچید که سر این موضوع خواستگارش پا پس کشیده و دیگه آبی که ریخته شده بود جمع نمی‌شد. دروغی که باهاش می‌خواست زندگی یکی دیگر رو به هم بریزه حالا زندگی خودش رو به هم ریخته بود. 1 سالی از ازدواجمون گذشته بود
که باردار شدم و زندگی داشت به هم لبخند میزد. که بعد از مدت‌ها دوباره شماره آزیتا روی گوشیم پیدا شد. به خاطر بارداریم نمیخواستم جوابشو بدم. ولی طبق معمول تسلیم کنجکاویم شدم. لحن آزیتا خیلی تغییر کرده بود. دیگه طلبکاری و اعتماد به نفس سابقو نداشت. در کمال تعجب دیدم باردار شدنم و تبریک گفت و ادامه داد: امیدوارم یه روز تو و مهران منو ببخشید تا منم بتونم به زندگی نرمال برسم. با تعجب به حرفاش گوش میدادم. بعد از تموم شدنشون گفتم: من روزی که فهمیدم باردارم تو رو بخشیدم آزیتا، چون نمیخوام بچم تو بطنی رشد کنه که پر از کین است. بعد از اون بلایی که تو سرم آوردی من یه دوره رفتم پیش مشاور تا بتونم به اینجور دیدگاهی برسم، تا بتونم تو رو ببخشم، تا رها بشم از کینه. آزیتا بی حرف قطع کرد و دیگه ازش خبری نداشتم. دخترمون به دنیا اومد و شد امید زندگیمون. احساس میکردم بعد از مادر شدن قوی تر شدم. دیگه چیزی به راحتی نمیتونست منو به هم بریزه و از پا در بیاره. هستی دخترم 4 ساله شد که شنیدم آزیتا داره ازدواج میکنه. نه خوشحال شدم نه ناراحت. فقط از این که دیگه اونم زندگی خودشو داشت و به همون فکر نمیکرد خیالم راحت شد. اما من و مهران هرگز نفهمیدیم که آزیتا چطور اون برادر رو پیدا کرده بود و به جون ما انداخته بود تو ماه عسلمون. و این موضوع تا امروز مثل یه معما گوشه ذهن من و مهران مونده و هیچ جوابی هیچ وقت واسش پیدا نکردیم. شاید زندگیم خوب شروع نشد، ولی درس مهمی بهم داد. اینکه هیچ وقت هیچ کسی رو راحت قضاوت نکنم. اینکه گاهی یه دروغ کوچیک میتونه دردسر بزرگی داشته باشه. اینو یاد گرفتم قبل از اینکه برای کسی بد بخوام به خودم و عاقبتم فکر کنم. و حالا بعد از کلی بالا و پایین من و مهران در کنار هستی خوشبخت‌ترین و عاشق‌ترین زوج دنیایی و من از صمیم قلبم احساس خوشبختی میکنم در کنار مردی مثل مهران که مردونه کنارم وایساده، که به هم ثابت کرد واقعا توبه کرده و مسیر زندگیش به کل تغییر کرده. عزیزای دلم، یه دنیا ممنونم که تا پایان این سرگذشت زیبا در کنارم بودید و خیلی خوشحال میشم و ممنون اگه بگید شما از این سرگذشت چه درسی گرفتید یا چه نکاتی تو این سرگذشت واسه شما جالب بود. دوستتون دارم و همگیتون رو به خدای بزرگ میسپارم.